برای اینکه 1 ساعت با مردی بگذرونم 350 فرانک سوئیس میگیرم. به هر واقع اغراقه. اگه در آوردن لباس‌ها رو حساب نکنیم و البته تظاهر به محبت و صحبت درباره مسائل پیش پا افتاده و لباس پوشیدن و کل این مدت میشه 11 دقیقه رابطه جنسی. 11 دقیقه. دنیا دور چیزی میگرده که فقط 11 دقیقه طول میکشه. به خاطر این 11 دقیقه است که در یک روز 24 ساعته با این فرض که همه زن و شوهرها هر روز عشق بازی بکنن که مزخرفه و دروغ، مردم ازدواج میکنن، خانواده تشکیل میدن، گریه بچه رو تحمل میکنن، مدام توضیح میدن که چرا دیر اومدن خونه، به 100 تا زن دیگه نگاه میکنن با این آرزو که با اونا یه چرخی دور دریاچه ژنو بزنن. برای خودشون لباس گرون میخرن و برای زناشون لباسای گرونتر. به فاحشه ها پول میدن تا جبران کمبودهاشون رو در زندگی زناشویی بکنن و نمیدونن این کمبود چیه. همین 11 دقیقه صنعت عظیم لوازم آرایش، رژیم‌های غذایی، باشگاه‌های ورزشی و پورنوگرافی رو میگردونه. و وقتی مردها دور هم جمع میشن، برخلاف تصور زنها اصلاً راجع به زنها حرف نمیزنن. از کار و پول و ورزش حرف میزنن. یک جای کار تمدن ما ایراد اساسی داره. این بخشی از کتاب 11 دقیقه نوشته پائولو کوئلو، نویسنده برزیلی است. روزی بود و روزگاری و زنی بدنام و فاحشه به نام ماریا. صبر کنین. بهترین جمله به منظور شروع قصه گویی برای بچه ها روزی بود و روزگاریه، در حالی که فاحشه واژه خاص دنیای بزرگسالان به شمار میره. من چطوری میتونم کتابی رو با یه همچین تناقض آشکاری بنویسم؟ در این حال به راحتی میتونیم تناقضات رو تو زندگی روزمرمون ببینیم. ما در هر لحظه یه پامون تو داستانهای جن و پریان و افسانه هاست، پای دیگمون توی پرتگاه جهنم. پس همین جمله رو برای شروع انتخاب میکنم. روزی بود و روزگاری و زنی فاحشه به نام ماریا. اونم مثل همه فاحشه ها معصوم و باکره به دنیا اومده بود و در دوران نوجوانیش مرد زندگی خودشو توی رویاهاش همیشه اینطوری مجسم میکرد. یک مرد ثروتمند، خوش قیافه و باهوش. توی رویاهاش تصاویر دیگه‌ای هم به چشم میخورد. ازدواج، پوشیدن لباس عروسی، 2 بچه که توی جوانی به شهرت برسن و همینطور یه خونه زیبا با چشماندازی از دریا. پدرش فروشنده دوره‌گرد بود و مادرش هم خیاط. شهر زادگاهش توی برزیل تنها یه سینما، یه کاباره و فقط یه بانک داشت. به همین دلیل ماریا در انتظار روزی به سر می برد که شاهزاده رویاهاش سوار بر اسب سفید سرزده از راهی دور برسه، قلب اونو تسخیر کنه و اونو برای فتح دنیا همراه خودش ببره. تا زمان ظهور این شاهزاده رویایی کاری بجز خیال پردازی نداشت. اولین بار توی 11 سالگی عاشق شد. همون زمانی که از خونه‌شون پیاده به دبستان میرفت و برمیگشت. تو همون اولین روز پیاده روی برای رفتن به مدرسه متوجه شد که تنها نیست. همسفر دخترک پسرکی بود که تو همسایگیشون زندگی میکرد و مجبور بود همزمان با اون از خونه بیرون بیاد تا به موقع به مدرسه برسه. اونا حتی یک کلمه هم با هم حرف نزدن. ولی ماریا احساس میکرد بهترین لحظات زندگیش همون زمان کوتاه رفتن به مدرسه
اونم از یه مسیر پرگرد و خاک زیر آفتاب سوزان و همراه با حس گرسنگی و تشنگیه. پسرک تند راه میرفت و دخترکم برای رسیدن به او میکوشید و تون راه میرفت و خسته میشد. این ماجرا ماه‌های متوالی ادامه یافت. ماریا از درس خوندن متنفر بود. تو خونه جز تماشای تلویزیون سرگرمی دیگه‌ای نداشت. همیشه آرزو می‌کرد لحظات اقامت توی خونه و حتی مدرسه زودتر به پایان برسه و هیچ وقت تعطیلات آخر هفته برنامه جذاب حرکت توی مسیر خانه تا مدرسه و بالعکس رو برهم نزنه. برخلاف بقیه دخترای همکلاسیش و حتی سنین بالاترش تعطیلات آخر هفته رو کسل کننده و عذاب‌آور توصیف می‌کرد. اصولاً از نظر بچه‌ها گذشت 1 ساعت معمولاً بسیار طولانی‌تر از طی همین مدت از نظر بزرگسالانه. ماریا هم به همین دلیل خیلی اذیت می‌شد و همیشه دچار اندوه می‌شد که چقدر روزا طولانی‌ان، چون اون فقط 10 دقیقه تو روز رو همراه با عشق خودش میگذرون و عوضش ساعتهای زیادی رو به هم فکر میکرد. تصور میکرد که اگه بتونن با هم حرف بزنن خیلی خوب میشه. بالاخره این اتفاق افتاد. یه روز صبح پسرک برای گرفتن مداد پیش ماریا اومد. ماریا مداد نداشت، یا شاید هم داشت و نداد. از اینکه برخوردشون اینقدر غیر منتظره اتفاق افتاد خیلی ناراحت و عصبانی بود. به خاطر همین خیلی با عجله از پسره دور شد. ماریا وقتی دید پسرک به طرفش میاد اولش از ترس تو جای خودش خوش شد. از این میترسید که پسرک متوجه عشق شدید اون به خودش بشه. چه انتظاری کشیده بود. همیشه تو رویاش میدید که دست در دست همدیگه از جلوی در مدرسه میگذرن و به سوی جاده میرن که شایعه که تو انتهای اون شهر بزرگی وجود داره که تو اون شخصیت‌های مهم و مخصوصاً هنرمندای تلویزیون، ماشین‌ها و سینماهای زیادی میتونی توش ببینی و کارهای زیادی اونجا میشه انجام داد. دخترک توی مدرسه گیج بود، ولی عوضش احساس آرامش داشت. میدونست خواستن مداد بهانه‌ای برای باز کردن سر صحبت بوده، چون وقتی پسرک داشت نزدیکش میومد ماریا به راحتی خودکاری رو که توی جیب کتش داشت و دید. چاره‌ای نداشت جز این که منتظر دفعه بعد بمونه و اون شب و شب‌های دیگر رو هم به دیدن رویاهایی بگذرونه که احتمالاً پاسخ نیازهاش رو میدن. میخواست یه راه مناسب برای شروع یه ماجرایی پیدا بکنه که هیچ وقت به پایان نرسه. ولی دفعه بعد هرگز نیومد. هرچند با هم دیگه به مدرسه میرفتن و ماریا هر روز به عمد یه مداد توی دست میگرفت و جلوتر حرکت میکرد، ولی اون دیگه با دخترک حرف نزد. ماریا تا آخر سال تحصیلی تنهایی تو رویاهاش با اون پسره به سر میبرد و این امر براش واقعا عذاب‌آور بود. در صبح یکی از روزهای تمام نشدنی تعطیلات مدرسه ناگهان از خواب پرید و چون روی پاهاش مقداری خون دید ترسید. تصور میکرد به زودی میمیره. به همین دلیل بلند شد تا یه نامه برای پسرک بنویسه و اونو از میزان عشق خودش آگاه کنه. اون وقت تصمیم گرفت که بره به جنگل و خودشو به دست یکی از اون 2 جانوری بسپره که همه کشاورزا ازشون میترسیدن. انسان گرگ شده و قاطر بی سر.
معتقد بود که اینطوری مردن پدر و مادرش رو رنج نمیده و چون همه فقرا همیشه منتظر یه حوادث ناگواری هستند و در نتیجه کمتر آزرده خاطر میشن، شاید هم گمان کنن یه خانواده ثروتمند دخترشون رو دزدیده و به فرزندی پذیرفته. در نتیجه با امید بازگشت اون در آینده میمونن، بازگشتی سرشار از افتخار، شهرت، پول. دخترک نمیدونست که آیا پس از مرگ هم این عشق بزرگ رو به خاطر خواهد آورد و از اینکه با پسرک حرف نزده بازم رنج خواهد برد یا نه. و دقیقاً از همون لحظه تردیدهاش شروع شد. نتونست نامه رو بنویسه چون مامانش یهو وارد اتاق شد و با مشاهده ملافه های سرخ و خونین مالی لبخندی زد و گفت: آه ماریا، دیگه یه زن کامل شدی. ماریا میخواست رابطه بین خونها و تبدیل شدن به یه زن کامل رو بدونه، ولی مامانش نمیتونست به درستی توضیحی در این باره بده. فقط بهش اطمینان داد که این یه امر طبیعیه و کافیه تا 4 یا 5 روز مراقب خودش باشه. دخترک در مورد چنین اتفاقی توی مردای جوان هم از مامانش پرسید و خیلی زود فهمید که این اتفاق فقط به زنها اختصاص داره. ماریا سرانجام به این پدیده عادت کرد، ولی هرگز نتونست به ندیدن پسرک عادت کنه. همیشه خودشو به دلیل رفتار احمقانه و پاسخ ندادن به درخواست پسرک سرزنش میکرد. یه روز قبل از شروع سال تحصیلی جدید به تنها کلیسای محل زندگی خودشون رفت. در برابر شمایل سنت آنتونیو ایستاد و سوگند یاد کرد به محض دیدن پسرک خودش پیشگام بشه و باهاش حرف بزنه. روز بعد خودشو به دقت آرایش کرد. لباسی که مامانش برای مراسم خاصی براش دوخته بود و پوشید و از در رفت بیرون. خدا رو شکر میکرد که بالاخره تعطیلات تموم شد. ولی خبری از پسرک نبود. 1 روز، 2 روز، 1 هفته پراندوه سپری شد و سرانجام دوستاش بهش اطلاع دادن که پسرک از شهر رفته. خیلی از اینجا دور شده. در همون لحظات ماریا نخستین تجربه خودش رو در این مورد به دست آورد که خیلی چیزا میتونن برای همیشه از دست برن. همینطور یاد گرفت جایی توی دنیا وجود داره که به اون دور میگن. فهمید که جهان خیلی بزرگ و پهناوره و شهر اون کوچیکه، خیلی کوچیک. یاد گرفت که انسانهای محبوب و مورد علاقه سرانجام میرن و خودش هم دوست داشت که بره، ولی خب الان خیلی کوچیک بود. با این حال هر وقت به کوچه های خاکی شهر نگاه میکرد مصمم میشد که روزی به دنبال پسره بره. 9 هفته بعد توی روز جمعه که مراسم مذهبی برگزار میشد با مریم باکره به درد دل پرداخت و ازش خواست کاری کنه که روزی بتونه از شهر خودش خارج بشه. در طول اون مدت بیهوده تلاش میکرد اثری از پسرک پیدا بکنه و به همین دلیل زجر و رنج فراوانی کشید. کسی نمیدونست خانواده پسرک به کجا رفته. ماریا این امر رو به حساب بزرگ بودن دنیا گذاشت و به تدریج به این باور رسید که عشق احساس خطرناکیه. اون مریم باکره رو زن مقدسی به حساب می آورد که در آسمان ها زندگی میکنه و چون از انسان ها دوره به خواسته های کودکان و بچه ها اصلا گوش نمیکنه. سه سال گذشت. ماریا موفق شد جغرافی و ریاضی یاد بگیره. سریال های داستانی تلویزیون رو دنبال میکرد و نخستین ماجراهای عشقی رو توی مجله ها میخوند. شروع به نوشتن خاطرات روزانه خودش توی دفتر کرد و تو اون زندگی یک نواختش رو شرح میداد و از اشتیاقش به یادگیری مطالبی نام میبرد که توی مدرسه تدریس میشد. اقیانوس، برف، مردانی که دستار و عمامه به سر دارن
زنان تزیین شده با جواهرات. از اونجا که هر انسانی آرزوهایی توی سرش داره، ماریا هم معمولاً دچار خیال پردازی میشد. مخصوصاً چون مامانش خیاط بود و پدرش هم اصولاً توی خونه حضور نداشت، ولی با این حال خیلی زود یاد گرفت که باید به اون چه که تو اطرافش میگذره توجه بیشتری نشون بده. در همون حالت که برای رسیدن به تکامل و پیشرفت درس میخواند و مطالعه میکرد، تو جستجوی فردی بود که محرم اسرارش باشه و بتونه توی رویاهای پرماجراش باهاش شریک بشه. توی 15 سالگی عاشق پسری شد که اونو در مراسم هفته مقدس دیده بود. این بار دیگه اون اشتباه دوران بچگیش رو تکرار نکرد. اونا با هم حرف زدن، دوست شدن، سینما رفتن و در همه مراسمی که برگزار میشد کنار همدیگه بودن. دخترک خیلی زود متوجه شد که عشق همواره با غیبت معشوق عجینه، نه با حضورش. همیشه دلش برای معشوقش تنگ میشد. هر وقت تنها میشد ساعتها به حرفایی فکر میکرد که میخواست توی دیدار بعدی باهاش بزنه. لحظاتی که با هم گذرونده بودن رو به خاطر می آورد و سعی میکرد کارهای درست و اشتباهش رو بدونه و اونا رو تجزیه و تحلیل کنه. دلش میخواست دختر با تجربه‌ای جلوه بکنه. دوست نداشت اونطوری به نظر بیاد که عشق اولش رو از دست داده. درد و رنج ناشی از این موضوع رو به خوبی حس میکرد. کاملا آماده بود که با همه توانش به خاطر اون جوان و به خاطر اون عشقش مبارزه کنه و دوست داشت باهاش ازدواج کنه. به نظرش میرسید که اون جوان یه فرد مناسب برای ازدواج کردنه، برای بچه آوردن و خونه خریدن کنار دریا. در این مورد با مامانش مشورت کرد. مادرش با لحن ملتمسانه‌ای بهش گفت: ماریا، هنوز خیلی زوده دخترم. ولی مادر، تو توی 16 سالگی با پدر ازدواج کردی. مادرش نمیخواست اجبار به ازدواج با همسرش و اونم به دلیل بارداری پیش از موقع برای دخترش توضیح بده. بنابراین برای پایان بخشیدن به اون بحث فقط گفتش اون موقع همه چیز با الان فرق میکرد. روز بعد عاشق و معشوق به خارج از شهر رفتن تا با هم دیگه گردش کنن. در مورد همه چی با هم حرف زدن. ماریا ازش پرسید که آیا مسافرت رو دوست داره یا نه، ولی اون جوان هیچ پاسخی نداد. نخستین تماس زندگی. شاید اون لحظه رو هم توی رویا دیده باشه. منظره زیبایی بود. پرندگان دریایی تو فضا بودن، خورشید می درخشید و صدای یه موسیقی زیبا از مسافتی دور به گوش می رسید. ماریا اون چرا که بارها توی ذهنش تکرار کرده بود و به زبون آورد. ولی جوان خیلی زود خودش رو کنار کشید. چی شده؟ دیگه نمیخوای؟ شاید میخواست. حتما میخواست. ولی هیچ دختری حق نداره اینطوری با پسر رو حرف بزنه. مخصوصا اگه قرار باشه که همسر آیندهش باشه. معلومه که چنین حرفایی میتونه موجب بی‌اعتمادی اون جوان نسبت به ماریا باشه. ماریا ساکت شد. همه چیزو به راحتی میپذیرفت. بنابراین ترجیح داد دیگه حرفی نزنه. انگار علاقه جوانم کم شده بود یا شاید حتی از بین رفته بود. دخترک دچار شگفتی شد. فهمید که اتفاق غیرعادی رخ داده. میترسید دلیلش رو از اون جوان بپرسه، ولی تنها کاری که تونست بکنه اینه که دست جوان رو گرفت و با هم به شهر برگشتن. توی راه برگشت در مورد موضوعات مختلفی حرف زدن، انگار که اتفاقی نیفتاده بود. اون شب ماریا به این دلیل که تصور میکرد خاطراتش روزی مونده میشه و در این حال خودش هم میدونست رویدادهای ناخوشایندی در شرف وقوعه، از واژه‌های زیبا و نثر روان برای نوشتن استفاده کرد. ماریا اینطوری نوشت: وقتی با کسی آشنا میشیم و بهش دل میبندیم،
احساس میکنیم زمین و زمان بر وفق مراده. همه چی تو غروب امروز اتفاق افتاد. اگه حاصل این رویداد گریبانگیر ما بشه، دیگه رابطه‌ای وجود نخواهد داشت. دیگه هیچ خاطره‌ای باقی نمیمونه. نه پرواز پرنده‌های دریایی، نه آواز دلپذیر موسیقی از دوردست و نه طعم لبان او. چطوری ممکنه که اون همه زیبایی و لطف یهو و ناگهان محو بشه؟ عمر به تندی میگذره. شتاب زمان به اندازه‌ایه که در چند لحظه میتونه آدمو از بهشت به جهنم بفرسته. روز بعد به سراغ دوستاش رفت تا با اونا حرف بزنه. همه میدونستن و اونو دیده بودن که با همسر آینده‌اش به گردش رفته. عشق به تنهایی کافی نیست. همه اطرافیان باید آدمو عزیز بدونن. برای به دست آوردن محبوبیت لازمه که ارتباط نزدیکتری با دوستانمون داشته باشیم. همه دوستای ماریا میخواستن بدونن که بینشون چی گذشته. همه کنجکاو بودن و ماریا طعم زبان پسرک رو بهترین لحظه اون گردش نامید. یکی از دخترها خندید و پرسید: ماریا، دهنتو باز نکردی؟ احساس ناامیدی وجود دخترک رو در بر گرفت. چرا؟ برای زبانش مگه فرق میکنه؟ نمیدونم، به نظرم یکی از اصولش همینه ها. خنده های آرام، فضایی که احساس همدردی رو القا میکرد و شرم دخترایی که هرگز براشون خواستگار نیامده بود ماریا رو تحت تاثیر قرار داد. وانمود کرد به چیزی اهمیت نمیده، هرچند توی درونش گریه میکرد، ولی اونم مثل بقیه باهاشون خندید. توی دلش به سینما و هر چه فیلمی که دیده بود فحش میداد. توی اون فیلم‌ها یاد گرفته بود که دستشو بگیرن و سرشو به این طرف اون طرف بگردونه. نمیخواستم خودمو تسلیم کنم. در این حال فکر کرد به خوبی فهمیدم که مرد زندگی منه. ماریا در انتظار فرصت بعدی موند. جوانو تا 3 روز بعد ندید. بعد اون توی مراسمی که در باشگاه شهرداری برگزار می شد، اون جوانو دست در دست دختر دیگه‌ای مشاهده کرد. همون دختری که درباره باز کردن دهانش پرسیده بود. ماریا بازم وانمود کرد اهمیتی نمیده. اون شب تا دیر وقت زجر شنیدن حرفای دخترای دیگر رو در مورد سینما، هنرپیشا و سایر پسرای شهر تحمل کرد و در این حال وانمود کرد که متوجه نگاه‌های دلسوزانه یکی از دخترها که همواره اونو زیر نظر داشت نیست. وقتی به خونه رسید دنیای پر از تظاهرش ویران شده بود و تا صبح روز بعد بدون وقفه گریست. 8 ماه متوالی زجر کشید. به این نتیجه رسیده بود که نه عشق برای اون ساخته شده و نه اون برای عشق. از همون موقع به پناه بردن به صومعه و همچنین راهبه شدن فکر کرد. میخواست همه زندگی خودشو وقف عشقی کنه که نه زخم میزنه و نه داغ بر دلش میذاره. عشق به مسیح. توی مدرسه معمولاً در مورد کسایی صحبت می‌کردن که به عنوان مبلغ مذهبی به آفریقا می‌رفتن و دین مسیحیت رو ترویج و تبلیغ می‌کردن. ماریا احساس می‌کرد که زندگی خالی از امید و هیجانش رو باید اونجا بگذرونه و راهی برای رسیدن به سعادتش پیدا بکنه. برای وارد شدن به صومعه لازم بود که آمادگی کاملی داشته باشه. اول کمک‌های اولیه رو یاد گرفت. معلماش میگفتن که آدمای زیادی توی آفریقا
بر اثر ابتلا به بیماری‌های گوناگون و مختلفی میمیرن. پس آموختن حداقل اصول بهداشتی از ضروریات اولیه به حساب می اومد. اون وقت با اشتیاق فراوانی اوقات خودش رو وقف شرکت در کلاس‌های مذهبی کرد. به تدریج احساس می‌کرد که یکی از قدیسان دوران جدیده که مأموریت رستگاری انسان‌ها و اصلاح نحوه زندگی جنگل نشینانی همچون ببر و شیر رو به عهده اون گذاشتن. اگرچه توی 15 سالگی یاد گرفته بود که باید با دهان باز ببوسه و اینکه عشق بالاتر از هر چیزی باعث آزار آدما میشه، اما اون یه مسئله دیگه‌ای هم کشف کرد و اون شناخت اندام خودش بود. این مسئله به صورت خیلی اتفاقی پیش اومد. اون موقع‌ها که بچه بود، در حالی که لباساشو بیرون آورده بود و در حال شناخت و لمس اندام خودش بود، ناگهان پدرش سر رسیده و سیلی محکمی به صورتش میزنه، بدون اینکه دلیل اون سیلی و اون کتک رو توضیح بده. ماریا هیچ وقت اون سیلی رو فراموش نکرد، ولی عوضش یاد گرفت که نباید خودش رو جلوی بقیه مردم و توی ملأ عام لمس کنه. همه چیزو درباره اون حس خوشایندش فراموش کرد. تقریباً 6 ماه پس از قطع رابطه با اون جوان، مادرش دیر کرده بود و اونم هیچ کاری برای انجام دادن نداشت. پدرش هم که تازه با یکی از دوستانش بیرون رفته بود و از اونجایی که هیچ چیز جالبی از تلویزیون پخش نمی‌شد، اون شروع به تجسس و کنکاش توی بدن خودش کرد، به این امید که شاید بتونه موی اضافه‌ای پیدا بکنه که اونو بکنه. که در این حال با شگفتی تمام یک غده بالای محبل خود پیدا کرد. ماریا شروع به لمس اون کرد و فهمید که نمیتونه این کارو متوقف کنه. اون حس میکرد که به بهشتی وارد میشه که احساساتش به شدت افزایش پیدا میکنن، تا جایی که اون متوجه شد که نمیتونه به طور واضح ببینه یا بشنوه. همه چی به یک سایه زردی تبدیل شده بود و اون یک لحظه ناله‌ای سر داد و اولین ارگاسمش رو تجربه کرد. حالتی که ماریا داشت مثل شناور شدن به آسمان و بهشت و دوباره آهسته به زمین برگشتن بود. بدنش خیس عرق بود، اما اون کاملا حس راضی شدن و پر انرژی بودن می کرد. یعنی اون سکس بود؟ چقدر شگفت‌آور! انگار در عرش سیر می کرد. با خودش فکر کرد که برای عاشق شدن نیازی نیست مردی تو زندگیش حضور داشته باشه و میتونه عاشق خودش بشه. با ورود مادرش به خونه پژوهش اون متوقف شد، ولی چندی بعد دوباره به کارش ادامه داد. ماریا پس از نخستین تجربه نزد دوستاش رفت تا کشف تازه خودش رو با اونها در میون بگذاره. در این حال به اونها نگفت که چند ساعت پیش به این نتیجه رسیده. بعدش با شگفتی متوجه شد که به غیر از 2 نفر همه دوستاش به این کشف مهم دست یافتن. در این حال کسی هم جرأت نمی‌کرد به این بحث ادامه بده. در نتیجه ماریا احساس کرد رهبری اون گروه انقلابی رو به عهده گرفته و باید به اعترافات محرمانه اونها گوش کنه و راه‌های مختلف کشف اندام رو پیدا بکنه. ماریا چند وقت بعد زندگی مذهبیش رو کنار گذاشت. توی کلیسا به اون و بقیه دخترها فهمونده بودن که شناخت اندام‌ها و دست زدن به اونها گناهی کبیره است و میتونه انسان رو دچار جنون و یا حتی عقیم شدن بکنه. دخترک دیگه نمیخواست بر علیه این کشف بزرگ، جدید و جذابش چیزی بشنفه. به تدریج اعتماد و اطمینان خودش رو نسبت به مردا از دست داد
و هر لحظه بیشتر متقاعد می شد که باید زادگاهش رو ترک بکنه و به کشوری دوردست بره. دوباره دیگه عاشق شد. این بار لااقل نحوه بوسیدن رو بلد بود. با این حال اتفاقات دیگه‌ای موجب قطع ارتباط با اونها شد. در واقع هر بار که احساس می‌کرد مرد زندگی خودش رو پیدا کرده، ناگهان اتفاق و رویداد غیرمنتظره‌ای به وقوع می‌پیوست. ماریا سرانجام به این نتیجه رسید که مردان چیزی جز درد، ناراحتی، رنج و ناامیدی براش برمغان نمیارن. زمان به تندی میگذشت. بعد از ظهر روزی در پارک شهر زنی رو دید که در حال بازی کردن با کودک 2 ساله خودش بود. ماریا دوباره به فکر تشکیل خانواده، همسر، فرزند و یه خونه کنار دریا افتاد. ولی میدونست که هیچ وقت نباید عاشق بشه. یکی از عواملی که عشق و سایر احساسات رو خراب میکرد شهوت بود. سالهای بلوغ رو پشت سر میگذاشت. هر روز زیباتر از روز پیش میشد. چهره‌ای غمگین و پر رمز و راز داشت. مردای بسیاری به خواستگاریش اومدن. با یکی از اونا به گردش رفت. یکی دیگر رو پیوسته توی رویاهاش میدید و رنج میبرد. و با این که تصمیم گرفته بود عاشق نشه، نتونست به خودش مسلط بشه. توی یکی از ملاقاتهاش در حالی که از باکره موندن بین بقیه دوستاش خسته و نگران بود، خودش رو بالاخره تسلیم کرد. اما هیچ احساسی توی اون رابطه وجود نداشت. نه پرواز پرنده‌های دریایی، نه غروب خورشید، نه موسیقی، نه هیچ چیز دیگه‌ای. نمیخواست حتی اون لحظه ها رو به یاد بیاره. بارها اون پسر رو تهدید کرد که اگه پدرش بفهمه اون رو به قتل میرسونه و بنابراین لازمه که هر چه زودتر به خواستگاری ماریا بیاد. ولی بعدش بالاخره تصمیم گرفتش که ارتباط خودش رو با اون پسر قطع نکنه و توی رابطه جنسی خودش باهاش تجربیات بیشتری به دست بیاره. راستش هیچ وقت نفهمید که ارتباط با جنس مخالف چه لذتی داره. هرچند همه به طور مطلق یعنی همه دوستاش، رادیو، تلویزیون، روزنامه، مجلات، کتاب و هر کسی که میدید بهش القا میکردن که بخش مهمی از زندگی یه زن یه مرده. ماریا ناامید بود. بیشتر از گذشته مطالعه میکرد و در عین حال احساس حیرت انگیز و مرگاوری به نام عشق رو به فراموشی سپرد. برگی از دفتر خاطرات روزانه ماریا وقتی که 16 سال داشت. هدف من در زندگی درک احساس عشقه. میدونم وقتی عاشقم زنده‌ام. میدونم اون چه در حال حاضر دارم هر اندازه‌ام که جالب و تازه باشه هیچ وقت و هرگز منو راضی نمی‌کنه و به هیجان نمیاره. ولی عشق احساس وحشتناکیه. دوستام رو دیدم که زجر میکشند و دلم نمیخواد منم دچار چنین احساسی بشم. کسایی که تو گذشته به من میخندیدن و منو فرد ساده‌ای میپنداشتن حالا از من میپرسن چگونه میشه روی مردا تسلط پیدا کرد. تو اینجور مواقع سکوت میکنم و لبخند میزنم. جواب رو میدونم ولی در این حال چیزی نمیگم چون درمان رو بدتر از درد میدونم. یاد گرفتم زود و به سادگی عاشق نشم. هر روز که میگذره به وضوح میبینم که مردا تا چه اندازه ضعیف، بی‌ثبات، نامطمئن و شگفت‌انگیزن.
پدرای بعضی از دوستان به من پیشنهاد ازدواج دادن، ولی هیچ وقت قبول نمی کنم. اوایل از این کار اونا دچار شگفتی می شدم، ولی الان احساس می کنم این هم بخشی از طبیعت جنس مذکره. هدف من درک احساس عشقه. توی این راه رنج میبرم ولی دست از تلاش بر نمیدارم. با توجه به این که جسم و روحم رو تسلیم کردم، به این نتیجه رسیدم که کسایی که بر روح من مسلط شدن نتونستن جسمم رو بیدار کنند و کسایی که بر جسمم دست پیدا کردن متاسفانه نتونستن روحم رو بشناسن و به خودشون جلب کنند. ماریا 19 ساله شد. دوران دبیرستانش رو به پایان رسوند و توی یه فروشگاه پارچه و لباس شغل مناسبی پیدا کرد. صاحب فروشگاه عاشق ماریا شد. ماریا دیگه اون وقتا به خوبی میدونست که چطوری میتونه از یه مرد استفاده کنه و در این حال اجازه نده که از خودش سوء استفاده بشه. هرگز به اون مرد اجازه نداد که اونو لمس کنه. رئیسش همیشه اشتیاق و علاقه خودش رو نشون میداد و هنر زیبایی شناسی خودش رو به ماریا گوشزد میکرد. نیروی زیبایی. راستی دنیا برای آدمای زشت رو چجوریه؟ دوستایی داشت که کسی تو مراسم و مهمونی‌های متعددی که داشتن به اونا توجهی نشون نمیداد. کسی حالشون هم نمیپرسید. ماریا به خوبی میدونست که اگه اون دخترها عاشق کسی بشن که عاشق اونا باشه، ارزش عشقو خیلی بیشتر از دیگران درک میکنن. در این حال اگه اونا رو طرد کنن، در سکوت خودشون رنج میکشن و طبیعتاً سعی میکنن که با آرایش وضع ظاهری خودشون به دنبال تجربه تازه‌ای برن و یا با رویاهاشون زندگی کنن. البته از نظر ماریا دنیا برای اونها غیر قابل تحمل بود. ماریا از میزان زیبایی خودش آگاه بود. هرچند همواره حرفا و نصیحت‌های مادرش رو فراموش می‌کرد، ولی بین همه اون حرفا یکیش استثناء بود و اونو همیشه به خاطر داشت. مادرش میگفت دخترم، زیبایی پایدار نیست. به همین دلیل به حفظ ارتباط متعادل، نه خیلی نزدیک و نه بسیار ملاحظه کارانه با رئیس خودش ادامه داد. همین امر موجب افزایش دستمزدش هم شد. نمیدونست تا چه زمانی میتونه رئیس خودش رو فقط با این وعده که بالاخره روزی با اون نزدیکی خواهد کرد فریب بده و روابطش رو به همون حالت ادامه بده. در هر صورت درآمدی که با تداوم بخشیدن به چنین رفتاری داشت قابل ملاحظه بود. علاوه بر حقوقش مبلغی هم به عنوان اضافه کاری می گرفت. در واقع رئیسش می ترسید مبادا دخترک توی یکی از روزایی که زود به خونه میره ناگهان مردی رو تو خیابون ببینه و بهش دل ببنده و با اون ازدواج بکنه. بنابراین اضافه کاری تنها بهانه‌ای برای نگه داشتن ماریا در فروشگاه بود. 24 ماه متوالی کار کرد و تونست مقداری از درآمد خودش رو به پدر مادرش بده. برای گذراندن اوقات فراغتش به مدت 1 هفته در شهر مورد علاقش به اندازه کافی پول جمع کرد. میخواست تو تعطیلاتش به اون شهر بره. همون شهر رویاها. جایگاه حضور هنرمندان و هنرپیشگان محبوب کشورش. ریو دو ژانیرو. برای رفتن به این مسافرت رئیسش پیشنهاد داد که دخترک رو همراهی کنه و عوضش همه هزینه‌هاش رو به عهده بگیره. ولی ماریا به دروغ پاسخ داد که مادرش به این شرط به او اجازه سفر میده که به خونه پسردایی خودش بره، چون معتقده که ریو دو ژانیرو خطرناکترین و ناامن‌ترین شهر دنیا به شمار میاد. از این گذشته نباید فروشگاه رو به امید خدا رها کنیم. اگه بخواید به این سفر بیاین باید فرد مورد اعتمادی رو پیدا کنین و به جای خودتون بگذارید.
رئیسش گفت با من نباید اینطوری حرف بزنی. حرفهای توهین‌آمیزی زدی. ماریا نکته‌ای از چشمهای مرد خوند که تا اون زمان نظیرش رو ندیده بود. شعله‌های عشق. این امر موجب شگفتی ماریا شد، چون ماریا تا اون لحظه تصور میکرد که رئیسش فقط برای خوابیدن با اون بیتابی میکنه، در حالی که این نگاه مرد خلاف این امر رو نشون میداد. نشونه عشق بود، یه عشق واقعی. رئیسش گفت میتونم برات خونه بخرم، با هم زندگی مشترک تشکیل بدیم و به پدر و مادرت هم به اندازه کافی پول میدم. ماریا با فکر کردن به آینده‌ای چنین پربار و درخشان و آرام میتونست شعله‌ها رو خاموش کنه. به رئیسش توضیح داد که کارش رو دوست داره و به مردی که با اونها زندگی میکنه و ارتباط داره علاقه‌منده. البته از ذکر اسم شخص معینی دوری کرد و به جای اون واژه مرد رو به کار برد. در واقع منظور اصلی او هم همون مرد بود، یعنی همون آقای رئیس بود، و قول داد مراقب پولهاش و همچنین خودش باشه. ولی واقعیت چیز دیگه ای بود. دلش نمیخواست کسی، هیچ کس، مطلقاً هیچ کس نخستین هفته آزادی کامل اونو خراب کنه. دلش میخواست هر کاری و آزادانه انجام بده و مزاحمی نداشته باشه. آبتنی توی دریا، گفتگو با غریبه ها، تماشای ویترین فروشگاه ها و انتظار کشیدن برای از راه رسیدن شاهزاده‌ای شیدا و عاشق و دزدیدن اون و بردن تا سرزمین های افسانه‌ای دور. لبخند فریبنده‌ای زد و گفت 1 هفته زمان زیادی نیست. خیلی زود میگذره و من برمیگردم و مثل همیشه به وظایف خودم و کارم ادامه میدم. رئیس باز هم با حالتی اندوهبار بهش اصرار کرد، ولی سرانجام شرایط رو پذیرفت و به جبر روزگار تن در داد. امان از این جبر روزگار. تو این فکر بود که بلافاصله پس از بازگشت ماریا از اون سفر تحمل ناپذیر، از اون تقاضای ازدواج کنه. برای برنامه ریزی لازم نبود عجولانه اقدام و همه چیز رو خراب کنه. ماریا 48 ساعت توی اتوبوس بود. پس از ورود در یکی از هتل‌های نه چندان مناسب کوپاکابانا اتاقی گرفت. کوپاکابانا! چه ساحل زیبایی! چه آسمانی! حتی پیش از باز کردن چمدان، لباس شنای 2 تکه‌ای رو که خریده بود پوشید. هرچند آسمان پر از ابر بود، ولی شتابان به سمت ساحل رفت. یه نگاه به دریا انداخت. اولش ترسید، ولی عاقبت تنشو به آب زد. چیزی نمونده بود از شدت خجالت بمیره. کسی توی ساحل نمیدونست که اون دختر برای اولین باره که با اقیانوس اطلس، اون الهه ایمانج، آب دریا، کف روی موجها و اون ساحلی که یه طرفش آفریقا با شیرهاش به انتظارش نشستن آشنا میشه. یکم شنا کرد. وقتی از آب خارج شد، یه زن ساندویچ فروش بهش نزدیک شد. بعد از اون یه سیاه‌پوستی ازش پرسید که آیا حاضره باهاش به گردش بره یا نه. چند لحظه بعد یه مردی که حتی یک کلمه هم نمیتونست پرتغالی حرف بزنه بهش نزدیک شد و با اشاره دست و صورت اونو به نوشیدن آب میوه دعوت کرد.
ماریا از اون زن یه ساندویچ خرید. در واقع خجالت میکشید که به اون خانم نه بگه. از حرف زدن با اون دوتا مرد غریبه هم خودداری کرد. اما ناگهان دچار یک اندوه شدیدی شد. وقتی که همه امکانات لازم برای انجام دادن و برآوردن همه خواسته ها و آرزوهاش رو داره، پس چرا اینطوری از خودش واکنش منفی نشون میده و با همه چی مخالفت میکنه؟ چرا اصلا سعی نکرد با اون دوتا مرد غریبه حرف بزنه؟ ولی نمیتونست پاسخ مناسبی به این رفتار خودش بده. یه مدت به انتظار نشست تا خورشید از پشت ابرها بیرون بیاد. هنوز شگفت زده بود که چرا دمای آب تو اواسط تابستون اینقدر سرده و اون چطوری به خودش جرأت داده که تا اون ساحل بیگانه و غریب تنها و بدون همراه بیاد. مردی که زبان پرتغالی نمیدونست یه لیوان آب میوه براش خرید و در کنارش نشست. ماریا خوشحال بود که اجباری به حرف زدن با اون نداره. آب میوهش رو نوشید، به مرد لبخند زد و مرد هم در پاسخش لبخندی تحویل اون داد و لبخندها همینطوری ادامه پیدا کرد. چند لحظه تو همون حالت بی تحرک موندن. با هم حرف نمی زدن و فقط لبخند تحویل هم دیگه می دادن. بعد از اون مرد پرتغالی یه لغتنامه قرمز رنگ رو از جیبش در آورد و با لهجه غریبی گفت خوشگل و باز هم لبخند زد. دخترک خیلی دوست داشت شاهزاده رویاهاش رو پیدا بکنه، ولی باید یه کمی از این مرد جوانتر باشه و بعدش هم بتونه به زبان بومی باهاش حرف بزنه. مرد دوباره لغتنامه رو ورق زد و گفت شام خوردن، امروز. و دوباره ادامه داد سوئیس. بعدش کمی مکث کرد و کلمات دیگه رو به زبون آورد که رویایی و آسمانی بودن. کسب و کار، دلار. ماریا نمیدونست رستوران سوئیس کجا قرار داره. یعنی رویاهاش به همین آسونی به واقعیت نزدیک میشد؟ ولی با این حال ترجیح داد بهش اعتماد نکنه و بهش گفت از دعوتتون سپاسگزارم. من خیلی کار دارم و اشتیاقی هم برای خریدن دلار از شما ندارم. مرد حتی یک کلمه از حرفای اونو نفهمید. بازم خندید و یهویی دخترک رو ترک کرد و رفت. ناامیدی. ولی نه، لحظاتی بعد با یه مترجم برگشت. توسط مترجم به دختر اطلاع داد که از اهالی کشور سوئیسه. پس سوئیس رستوران نیست، اسم یه کشوره. بعدش گفتش که میخواد یه شغلی رو به ماریا پیشنهاد بده. به خاطر همین بهتره که این کار رو توی رستوران و هنگام صرف شام انجام بده. مترجم که در واقع مشاور مرد و در این حال مأمور امنیتی هتل محل اقامت ماریا بود، از جانب خودش به ماریا توصیه کرد اگه به جای تو بودم قبول میکردم. اون مدیر یک سازمان هنری مشهوره که برای کشف استعدادهای درخشان توی هنرپیشگی به اینجا اومده. میخواد تو رو با خودش به سراسر اروپا ببره و مشهور کنه. میتونم اسم همه دخترایی رو که از این طریق توی دنیا به شهرت رسیدن رو بگم. اونا پولدار شدن، ازدواج کردن، بچه دار شدن. بچه هاشون الان در مورد بیکاری و بقیه مشکلات زندگی هیچی نمیدونن. مرد در همون حال که سعی میکرد دخترک رو با حرفاش در مورد فرهنگ‌های مختلف دنیا تحت تاثیر قرار بده، حرفاش رو اینطوری تموم کرد. از این گذشته شکلات‌های خوشمزه و ساعت‌های زیبا توی سوئیس خیلی زیاده.
تنها تجربه هنری ماریا بازی در نقش یک سقا در تئاتر شهر بود. اون توی اون نمایش وارد صحنه میشد و بدون اینکه حرفی بزنه مدتی میموند و سپس بیرون میرفت. نام نمایشنامه عشق به مسیح بود که در هفته مقدس توسط شهرداری اجرا میشد. دخترک نتونسته بود توی اتوبوس بخوابه و همینطور با مشاهده دریا به هیجان اومده بود. توی روزهای بعد هم هر روز دریا رو میدید ولی از خوردن ساندویچ‌های مختلف خودداری میکرد چون براش به صورت یک نواخت در اومده بودن. کسی رو تو اون منطقه نمیشناخت و خیلی دلش میخواست دوستی برای خودش پیدا بکنه. قبل از اون با مردای متعددی مواجه شده بود که در مورد چیزی قول میدادن ولی هرگز و هیچ وقت به اون عمل نمیکردن. با این حساب همین پیشنهاد هنرپیشه شدن میتونست روشی برای جذب دخترها به کارایی باشه که دوست ندارن انجام بدن. با اطمینان از این که مریم مقدس فرصتی رو روبروی اون قرار داده و با اعتقاد به این که باید از هر لحظه از این تعطیلات خودش نهایت استفاده رو بکنه، کشف رستوران بی‌نظیر با غذاهای عالی نوعی موفقیت براش محسوب میشد که میتونست بعد از برگشتش یه موضوع برای تعریف کردن برای دوستاش باشه. به خاطر همین دعوت مرد رو قبول کرد، به این شرط که اون مترجم نیز حضور داشته باشه پیششون. در واقع از لبخند زدن و تظاهر کردن به این که حرفای مرد رو میفهمه خسته شده بود. ماریا فقط یه مشکل داشت که البته بزرگترینش هم بود. اون یه لباس مناسب برای پوشیدن توی رستوران نداشت. یه زن هیچ وقت این مسائل خصوصی و درونیش رو با کسی در میون نمیگذاره. در واقع هر زنی حاضره به همه بگه که شوهرش باش خیانت میکنه ولی هیچ وقت حاضر نیست به کسی بگه که لباس مناسب توی کمدش نداره. به دلیل اینکه سابقه آشنایی با هیچ مردی رو نداشت و میدونست که شاید دیگه هیچ وقت اون مرد رو نبینه، با خودش فکر کرد که با اقرار به این مشکلی که داره چیزی از دست نمیده. به خاطر همین بهش گفت من تازه از بخش شمال شرقی کشور به اینجا آمدم و به خاطر همین لباسی برای رفتن به رستوران همراه هم نیاوردم. اون مرد خارجی از مترجم خواست به ماریا بگه که جای نگرانی توی این مورد نیست. بعدش هم نشانی هتل محل اقامتش رو ازش گرفت. همون روز عصر یه دست لباس مناسب که ماریا هیچ وقت توی عمرش نظیر اونو ندیده بود، همراه یک جفت کفش که احتمالاً ارزشش به اندازه حقوق 1 سال اون بود به هتل رسید. احساس کرد راهی که در دوران کودکی و بلوغ برای رسیدن به آرزوهاش انتخاب کرده بود از همین نقطه و از همین لحظه آغاز میشه. احساس کرد زندگی خشک و بی‌حاصل، بچه‌های بدون آینده، شهر با شرافت ولی فقیر، با روزهای تکراری و بدون جذابیت، در شرف تبدیل شدن به بهشتیه که شاهزاده اون همون مردی که به ماریا پیشنهاد کار کرده بود و بهش $، لباس مخصوص پریا و یه جفت کفش داده بود. هنوز آرایش نکرده بود. مسئول پذیرش هتل به ماریا کمک کرد تا خودش رو آرایش کنه. در همون حال هشدار داد که فریب ظاهر بقیه رو نخوره. ماریا هشدار اون زن رو نشنیده گرفت و لباسهای رویایی خودش رو پوشید و ساعتها مقابل آینه به اندام و لباس خودش نگاه کرد و از اینکه دوربین همراه نیاورده بود خیلی احساس ناراحتی کرد. تأسف خورد. یه لحظه متوجه شد که ممکنه دیر به سر قرارش برسه. به همین خاطر به سرعت از هتل خارج شد و مثل سیندرلا به هتل محل اقامت مرد سوئیسی رفت. مترجم به ماریا اطلاع داد که نمیتواند همراه آنها باشد. پیش از رفتن گفت زیاد نگران نباش.
مهم اینه که اون در کنار تو احساس آرامش میکنه. ماریا دچار تعجب و شگفتی شد و پرسید: چطوری؟ اون که نمیفهمه من چی میگم. خب به همین دلیل خوشحال میشه. مجبور به حرف زدن نیستی. موضوع اصلی بر سر انرژیه. ماریا منظور اونو از موضوع اصلی بر سر انرژی متوجه نشد. فقط میدونست توی سرزمین خودش مردم در اثر حرف زدن و درک کردن همدیگه عاشق هم میشن. مرد که مترجم و در این حال مأمور امنیتی هتل بود، مایلسون نام داشت. اون به ماریا توضیح داد که رفتارها در ریو دو ژانیرو و سایر نقاط دنیا با هم تفاوت دارن. لازم نیست چیزی بفهمه. فقط باید کاری کنی که احساس خوبی داشته باشه. اون از همسرش جدا شده. فرزندی هم نداره. صاحب یه دیسکوه و دنبال دخترای برزیلی میگرده که میخوان به خارج برن. من بهش گفتم که قد و قامت تو خیلی بلند نیست، ولی اون عاشق تو شده. وقتی تو رو دید که عذاب داشتی میمدی بیرون، بلافاصله گفت که لباس شنای زیبایی پوشیدی. آنگاه اندکی مکث کرد و سپس ادامه داد: صادقانه بگم اگه میخوای تو اینجا دوست پیدا کنی دیگه نباید اون لباس شنا رو بپوشی. فکر میکنم غیر از این سوئیسی هیچ کس دیگه توی دنیا اونو دوست نداشته باشه. خیلی قدیمیه. ماریا وانمود میکرد که حرفای مرد براش مهم نیست. مایلسون همچنان ادامه داد: فکر میکنم دوست داره رابطه ساده‌ای باهات برقرار کنه. امیدواره که به اندازه کافی استعداد داشته باشی تا بتونی جذابترین دختر دیسکو بشی. گرچه آواز خوندن و رقصیدن تو رو هنوز ندیده، ولی فکر میکنه این کارا رو به راحتی میتونی یاد بگیری. در عوض زیبایی چیزی نیستش که بشه یاد گرفت، چون زیبایی از زمان تولد با آدما همراهه. همه اروپایی همینطورین. اینجا میان با این تصور که همه دخترهای برزیلی هوسرانن و به راحتی و بدون مشکل همشون سامبا میرقصن. راستی اگه توی تصمیم خودش جدی باشه به توصیه میکنم حتما یه قرارداد رسمی باشه امضا کنی. بعدش هم اونو به تایید سفارت سوئیس هم برسون. بعد از اون از کشور خارج شو. فردا توی ساحل من کنار هتلم. اگه کاری برات پیش اومد بیا پیشم. مرد سوئیسی با چهره خندان بازوی ماریا رو گرفت و به یه تاکسی که در انتظار اونها بود اشاره کرد. دخترک به یاد یکی از جملات مترجم افتاد. با این حال اگه تصمیم دیگه‌ای داشته باشه و تو هم موافق باشی قیمت یه شب $300. از این کمتر نگیری یا؟ به رستوران می رفتن. مرد حرفهایی رو که میخواست بگه توی ذهنش تکرار میکرد. گفتگوی ساده‌ای بود. کار، دلار، ستاره برزیلی. ماریا هنوز به حرف مأمور امنیتی هتل فکر میکرد. $300 برای یه شب. چه بخت و اقبالی. پس لازم نیست دیگه به خاطر عشق رنج و عذاب بکشه. میتونه اونم فریب بده، همونطور که صاحب فروشگاه پارچه فروشی رو فریب داده بود. ازدواج کردن، صاحب فرزند شدن و فراهم کردن یه زندگی راحت برای پدر مادرش، در عوض چی رو از دست میده؟ این مرده که به اندازه کافی سال خورده و پیر هست. شاید هم خیلی زود بمیر و یه ثروت زیادی هم براش به ارث بذاره. به نظر میرسه اهالی سوئیس ثروت زیادی داشته باشن و زنای کمی تو اون کشور زندگی میکنن. شام رو خوردند. حرف نزدن ولی میخندیدن.
ماریا به تدریج متوجه شد که معنای انرژی چیه. مرد آلبومی رو به ماریا نشون داد که علاوه بر عکس، مطالبی به صورت نوشته هم در اون به چشم می‌خورد. نوشته ها به زبانی بود که ماریا نمی‌شناخت. عکس‌هایی از زنان با لباس‌های شنا، بسیار بهتر و جالبتر از اونچه که ماریا پوشیده بود. بریده روزنامه‌ها، اسلایدهای متعددی که از نوشته‌های روی اونها تنها کلمه برزیل برای دخترک آشنا بود. تازه اون کلمه رو هم غلط نوشته بودن. احتمالاً توی مدرسه به مرد سوئیسی یاد نداده بودن که از اس به جای زد استفاده کنه. ماریا مقدار زیادی نوشید. میترسید مرد سوئیسی پیشنهادی بکنه که خجالت آور باشه. با این حال دخترک تصور میکرد حتی اگه کسی سابقه انجام دادن اون کار رو نداشته باشه، نمیتونه در برابر دریافت $300 مقاومت کنه. پس به این ترتیب الکل به خوبی میتونه کارها رو آسون کنه، به ویژه اگه کسی از همشهریاش هم حضور نداشته باشه. مرد سوئیسی رفتاری آقامنشانه داشت. حتی در هنگام نشستن و برخاستن ماریا صندلی اونو جلو و عقب برد. در پایان هم اشاره کرد که خسته است و قرار ملاقات بعدی رو روز بعد و در ساحل تعیین کرد. اول ساعت رو نشون داد، سپس با حرکت دست موجهای دریا رو تداعی کرد و سپس با لهجه خاص خودش به آرامی گفت فردا. مرد راضی به نظر می رسید. به ساعت خود که اونم احتمالاً سوئیسی بود نگاه کرد و دخترک هم موافقت کرد. ماریا نتونست به خوبی بخوابه. با این حال در همون اندک زمانی که چرت زد، توی رویاهاش همه چیز رو غیر واقعی دید. ناگهان از خواب پرید و متوجه شد که هیچ چیز غیر واقعی وجود نداره. لباس زیباش روی دسته صندلی اتاق و کفش‌های زیباش هم روی زمین بود. بله، روز بعد باید توی ساحل دریا به ملاقات مرد سوئیسی بره. از دفتر خاطرات روزانه ماریا، روزی که با مرد سوئیسی آشنا شد. همه چیز حاکی از اینه که قرار تصمیم اشتباهی بگیرم. ولی هر خطایی روشی جهت واکنش نشون دادن رو ارائه میده. دنیا از من چی میخواد؟ انتظار داره دست به خطر بزنم؟ میخواد به محلی برگردم که از اونجا اومدم؟ در ضمن جرأت دادن پاسخ مثبت به این زندگیام نداشته باشم؟ توی 11 سالگی واکنش اشتباه نشون دادم و زمانی که پسری از من یه مداد قرض خواست، همون لحظه متوجه شدم که فرصت دوباره به ندرت دست میده. فهمیدم که هدیه‌های دنیا رو باید بلا فاصله و بدون فوت وقت پذیرفت. نمیدونم، شاید این کار خطرناک باشه، ولی آیا خطرناکتر از پذیرفتن عواقب سفر با اتوبوسیه که منو به اینجا آورد؟ اگه قراره که به کسی یا چیزی وفادار باشم، چه کسی بهتر از خودم؟ اگه به دنبال عشق واقعی هستم، اول باید از رفتن به دنبال عشقهای بی‌ارزش احساس خستگی بکنم. تجربه من توی زندگی خیلی کمه، ولی به من یاد میده که هیچ کسی صاحب هیچ چیزی نیست. همه چی تنها نوعی توهمه و این توهم توی مسائل مادی و معنوی وجود داره. اگه کسی چیزی رو که در شرف رسیدن به اون باشه رو از دست بده، اتفاقی که بارها برای خودم افتاد، در نهایت یاد میگیره که هیچ چیزی به اون تعلق نداره. و اگه هیچ چیزی به من تعلق نداره، پس نباید وقتم رو صرف محافظت از چیزهایی بکنم که مال من نیست. بهتره به گونه‌ای زندگی کنم که انگار همین امروز اولین، شایدم آخرین روز زندگی منه.
روز بعد ماریا در حضور مایلسون، مترجم و مأمور امنیتی که در ضمن ادعا می‌کرد نماینده مرد سوئیسیه، اظهار داشت که در صورت صدور گواهی از سفارت سوئیس پیشنهاد مرد خارجی رو میپذیره. مرد که به نظر میرسید به شنیدن تقاضاهایی از این دست عادت داره، تایید کرد که صدور گواهینامه نه تنها خواسته ماریا بلکه خواسته خود اونم به شمار میره. مرد تأکید کرد که به منظور کار کردن در کشور سوئیس، داشتن مدرکی که اثبات کنه کسی اون شخص رو وادار به انجام دادن کاری نکرده و فقط به اون پیشنهاد همکاری داده ضروریه. گرفتن گواهینامه کار سختی نبود، زیرا توی سوئیس هیچ دختری مایل نبود سامبا برقصه. طی 3 دیدار بعدی مترجم و مأمور امنیتی 30% از $500 پول رد و بدل شده رو از دخترک گرفت. غیر از این هفته، از این به بعد هفته $500 بدون پرداخت کمیسیون دریافت میکنی. من فقط از $500 این هفته 30% برمیدارم. مسافرت به سرزمین‌های دور تا اون لحظه برای ماریا یک رویای دست نیافتنی به حساب می اومد. خیال پردازی و مشاهده رویا کار آسانیه، زیرا کسی خودش رو ملزم به واقعیت بخشیدن به اونها نمیدونه و به این ترتیب نه دست به خطر میزنه، نه از شدت ناامیدی رنج میبره و نه با لحظات دشوار روبرو میشه. تازه توی دوران سالخوردگی همیشه هم میتونه دیگران رو مقصر جلوه بده، ترجیحاً پدر و مادر یا شوهر یا بچه ها رو، و میتونم بگه اونها اجازه ندادن که کاریو که دوست داشت انجام بده. ناگهان فرصتی که در جستجوی اون بود به دست آمد، ولی ماریا آرزو میکرد که کاش هرگز چنین فرصتی در اختیارش قرار نمی گرفت. چگونه میخواد با خطرات موجود در زندگی ناشناخته آینده مواجه بشه؟ چگونه عادات گذشتش رو ترک بکنه؟ چرا مریم مقدس تصمیم گرفت اون رو به مسافتی تا این اندازه دور بفرسته؟ ماریا تنها به این دلیل که قادر بود هر لحظه دلش بخواد تصمیم خودش رو عوض کنه آروم شد. در واقع فکر کرد که این رویداد نیز چیزی جز یک بازی مسخره و بیهوده نیست. رویداد و اتفاقی متفاوت که در بازگشت به وطنش میتونه به عنوان سرگرمی برای دوستاش تعریف کنه. باید بیشتر از 1000 کیلومتر مسافت رو طی بکنن و در جایی دوردست زندگی بکنه. $300 توی کیف داشت. اگه دلش میخواست میتونست تصمیم بگیره که همون پول رو برداره و روز بعد از اونجا فرار کنه. هرگز و هیچ وقت کسی نمیتونست اونو پیدا بکنه. عصر روزی که به سفارت رفتن، ماریا تصمیم گرفت به تنهایی توی ساحل دریا قدم بزنه. به بچه ها نگاه بکنه، به کسایی که والیبال بازی میکردن، به گداها، به آدمای مست، به فروشندگان صنایع دستی ویژه برزیل که البته توی چین ساخته میشد، به کسایی که میدویدن و به منظور غلبه بر پیری ورزش میکردن، به گردشگرای خارجی، به مادرها، به فرزندا، به بازنشسته هایی که در گوشه ورق بازی میکردن. از ذهنش گذشت که به ریو دو ژانیرو اومده، یه رستوران درجه اول پیدا کرده، به سفارت رفته، با یه مرد خارجی آشنا شده که نماینده ویژه داره و همچنین صاحب یک دست لباس و یک جفت کفش زیبا شده. بدون تردید هیچ کس، مطلقاً هیچ کس توی سرزمین اون استطاعت خرید چنین کفش و لباسی رو نداره. خب بعد به دریا نگاه کرد، به آن سوی آبها. توی کتاب جغرافی خونده بود که اگه از محل ایستادن خودش در امتداد یک خط راست نگاه بکنه آفریقا رو میتونه ببینه و اگر اون مسیر رو طی بکنه به آفریقا میرسه. آفریقا با شیرها و جنگل‌های پر از گوریل‌ها.
خونده بود که اگه تغییر جهت بده و به سوی شمال بره به قلمرو فریبنده اروپایی ها خواهد رسید. جایی که برج ایفل، دیزنیلند اروپا و برج کج پیزا وجود داره. خب بعد مگه قرار بود چیزی رو از دست بده؟ اون هم مثل بقیه برزیلی ها حتی قبل از اون که زبان باز کنه و کلمه مادر از دهانش خارج بشه سامبا رقصیدن رو یاد گرفته بود. تازه اگه اونجا رو دوست نداشته باشه میتونه برگرده. یاد گرفته بود که از فرصتها باید استفاده کرد. از ذهنش گذشت که بیشتر اوقات خودش رو با گفتن نه به چیزهایی که دوست داشت بله بگه صرف کرده. تصمیم گرفت از اون به بعد فقط تجربیاتی رو کسب کنه که قابل اجرا هستن و نتیجه رو میتونه به میل خودش تغییر بده. شبیه اون چه که با عده‌ای از مردها داشت. او در برابر پدیده ناشناخته‌ای قرار گرفته بود. به اندازه ناشناخته که قابل مقایسه با دریایی بود که دریانوردی میخواست برای نخستین بار از اون عبور کنه. این مثال رو توی کتاب تاریخ یاد گرفته بود. از ذهنش گذشت که همیشه میتونه به همه چیز نبگه. درست مثل زمانی که پسری از اون مداد خواست و هنوز اندوه و تأسف اونو فراموش نکرده بود. همون پسری که همراه با اولین عشق دخترک از صفحه روزگار محو شد. بله، میتونه همیشه به همه چیز نبگه. ولی چرا حتی برای یه بار هم که شده بعد رو آزمایش نکنه؟ دلیل ساده‌ای داشت. اون دختری روستایی بود و هیچ تجربه‌ای در مورد زندگی دور از مدرسه خوب، دور از فرهنگی غنی، دور از برنامه‌های تلویزیونی نداشت و نمیدونست جهان پهناور بیرونی زشته یا زیباست. بدون تردید تجربه کم او برای رویارویی با جهان و رویدادهای اون کافی نبود. گروهی رو تو ساحل دید که میخندیدن و به دریا نگاه میکردن، ولی جرأت نزدیک شدن به آبها رو نداشتن. 2 روز پیش خودش احساس مشابه اونها رو داشت، ولی دیگه از آب نمیترسید. هرگاه اراده میکرد میتونست وارد آب بشه. شجاعتش به اندازه بود که انگار تو همون ساحل به دنیا اومده. آیا ممکن بود که همین امر در مورد اروپا هم صادق باشه؟ زیر لب دعایی خوند و از مریم مقدس راهنمایی خواست. لحظاتی بعد مصمم شد که با آن تجربه بزرگ دست بزنه. احساس میکرد مریم مقدس اونو مورد حمایت قرار داده. همیشه میتونه برگرده، ولی همیشه فرصتی برای رفتن به سرزمین‌های دوردست نداره. ارزش رفتن به استقبال خطر رو داره. البته با این شرط که تحمل بازگشت با اتوبوس بدون کولر و همینطور 48 ساعت تحمل هوای گرم رو داشته باشه و در ضمن مرد سوئیسی تصمیم خودش رو عوض نکنه. به اندازه‌ای مشتاق بود که با دعوت دوباره مرد سوئیسی تصمیم گرفت پس از رفتن به رستوران و صرف شام دست به آزمایش خطرناکی بزنه. همین کار رو هم کرد. دست مرد سوئیسی رو تو دستش گرفت، ولی مرد بلافاصله دستش رو عقب کشید. همین آزمایش کافی بود تا ماریا بفهمه که مرد سوئیسی در تصمیم خودش جدیه. مرد با بیان کلمات نارسا و با لهجه خیلی بدی اظهار داشت: ستاره سامبا، ستاره زیبای رقص سامبای برزیلی، سفر هفته آینده. همه چیز عالی پیش می رفت، ولی سفر هفته آینده را پیش بینی نکرده بود. ماریا توضیح داد که بدون مشورت و اجازه پدر مادرش نمیتونه تصمیم بگیره. مرد سوئیسی با حالتی خشمگین گواهی امضا شده سفارت را بیرون آورد و تقریبا فریاد زد: قرارداد! ماریا پس از اینکه قبول کرد به سفر بره، تصمیم گرفت با مایلسون مشورت کنه. این کار به سادگی انجام میشد، زیرا مایلسون در ازای این مشورت پول میگرفت. وقتی نزد مأمور امنیتی رفت، دید که سرش خیلی شلوغه.
اون در حال گول زدن یک زن آلمانی بود که با سینه‌های برهنه در ساحل راه می‌رفت. نگاه حاضران توی ساحل سرشار از عدم رضایت بود، ولی زن تصور می‌کرد اون منطقه آزادترین مکان دنیاست. با این حساب ماریا مطمئن بود که مایلسون هرگز به حرفاش توجهی نخواهد کرد. ولی باز هم بخت خودش رو آزمایش کرد. اگه بخوام تصمیمم رو عوض کنم چی میشه؟ نمیدونم. توی قرارداد چی نوشته؟ احتمالاً میتونه از تو شکایت کنه. هرگز نمیتونه منو پیدا بکنه. اگه مطمئنی پس جای نگرانی نیست. مرد سوئیسی که تا آن لحظه برای ماریا لباس و کفش خریده، به اون $500 پرداخت کرده، 2 بار اونو به شام دعوت کرده و پول تنظیم قرارداد رو داده بود، به تدریج نگران میشد. با توجه به اصرار دخترک برای مشورت با پدر و مادرش، تصمیم گرفت 2 بلیط هواپیما تهیه بکنه و اونو تا شهر محل سکونت خانواده‌اش همراهی بکنه تا پس از انجام مشورت‌های لازم مشکلات موجود رو در مدتی کمتر از 48 ساعت برطرف بکنه و مطابق برنامه از پیش تعیین شدهش سفر هفته آینده رو انجام بده. دخترک فهمیده بود که همه چیز توی قرارداد ذکر شده و راهی برای گریز از دست قانون یا سرپیچی از مواد موافقتنامه وجود نداره. شگفتی ساکنان شهر کوچک با آگاهی از تصمیم یکی از همشهریان زیبایشان به نام ماریا برای سفر به سرزمین‌های دوردست امری طبیعی بود. همه اهالی با مشاهده مرد سوئیسی که می‌خواست ماریا رو به منظور رساندن به مقام ممتاز ستاره‌ای درخشان در آسمان هنر به اروپا ببره از دخترک می‌پرسیدند: چی شد که این افتخار به تو رسید؟ بخت و اقبال همرام بود. همه و به ویژه دوستان مدرسه ایش میخواستن بدونن آیا چنین موردی همواره اتفاق میفته یا نه. البته اونها توی برنامه‌های تلویزیون بارها ماجراهایی از این دست دیده بودن. ماریا نه پاسخ مثبت داد و نه منفی. با این ترفند قصد داشت موضوع رو بسیار مهم جلوه بده و دوستاش رو متقاعد کنه که یک مورد خاص برای یک فرد ممتاز پیش اومده. همه به خونه ماریا رفتند. اون همه عکس‌ها و بریده روزنامه‌ها رو نشون داد. اون حتی کلمه برزیل رو که به جای اس با زد نوشته شده بود رو نشون داد. بعد به دوستاش توضیح داد که نماینده‌ای رو استخدام کرده و قصد داره توی اروپا دنبال هنر بره. مادر ماریا با مشاهده لباسهای شنای دختران توی عکسایی که مرد سوئیسی به اون نشون میداد از شدت شرم سرش رو برگردوند. ولی در این حال هیچ سوالی هم درباره آینده دخترش نپرسید. اون میخواست دخترش خوشبخت و ثروتمند باشه. شایدم بدبخت و ثروتمند. مادر از دخترش پرسید: اسمش چیه؟ راجر. روژلیو، پسرعمویی به همین نام داشتم. مرد سوئیسی خندید و کف زد. با این کار همه حضار متوجه شدند که اون چیزی از گفتگوهای اونها رو متوجه نشده. پدر خانواده گفت: ولی اون همسن منه. مادرش دخالت کرد و از شوهرش خواست مانع خوشبختی دخترش نشه. بعد به سوی ماریا برگشت و همچون خیاط‌هایی که با مشتریاشون زیاد حرف میزنند و به این ترتیب توی مسائل مربوط به عشق و ازدواج تجربه پیدا میکنن بهش گفت: عزیزم، به هر حال خوشبخت نبودن با یک مرد ثروتمند خیلی بهتر از خوشبخت بودن کنار یک مرد فقیره. بدون تردید توی اروپا همه امکانات رو برای رسیدن به مقام یه آدم ثروتمند بدبخت رو داری. ماریا دختر روستایی ولی باهوش، بیشتر از اونچه که مادرش و مرد سوئیسی تصور می‌کردن زیرک بود. به منظور اهمیت بخشیدن به موقعیت خودش گفت: مادر،
از اروپا به برزیل نمیشه با اتوبوس رفت. از اون گذشته من که نمیخوام شوهر کنم، قصد دارم برم دنبال هنر. مادر نگاهی از روی ناامیدی به دخترش انداخت. همونطور که به اونجا میری میتونی برگردی. هنر برای دخترها خوبه، ولی تا زمانی که جوان و زیبا باشن. این زمان حد اکثر تا 30 سالگی طول میکشه ماریا. یادت باشه باید از این فرصت به دست آمده نهایت استفاده رو بکنی. علاوه بر اون کسی رو پیدا کن که شریف باشه و تو رو هم بخواد. نباید زیاد به عشق و اینجور چیزا فکر کنی. منم از اولش عاشق پدرت نبودم. پول همه چی رو بهت میده، حتی عشق واقعی رو. حالا تازه پدرت اصلا ثروتمندم نیست. یادت باشه تو باید هر چه زودتر که بتونی ازدواج کنی. این سخنها و حرفها نصیحتی بد از سوی یک دوست قلمداد میشه، ولی از سوی یک مادر پندی بسیار خوب به حساب میاد. 48 ساعت بعد ماریا تصمیم خودش رو گرفته بود. نزد صاحب فروشگاه پارچه رفت. میخواست به حرفای اون گوش بده و استعفاش رو اعلام کنه. به من گفتن که یه مدیر فرانسوی میخواد تو رو به پاریس ببره. حق ندارم تو رو از خوشبختی بزرگی که نصیب هر کسی نمیشه دور کنم، ولی پیش از رفتن باید حرفی بزنم. از جیب کتش زنجیری رو با مدالیونی که با آن آویزون بود بیرون آورد و ادامه داد: این مدالیون معجزه‌گر بانوی بخشنده است. کلیسای اونو توی پاریس همه میشناسن. تو باید به اونجا بری و از اون کمک بخوای. به نوشته روی اون توجه کن ماریا. ماریا در اطراف شمایل مریم مقدس جمله‌ای رو مشاهده کرد: آه ای مریم، ای مریم پاک و معصوم، ما رو که به تو توسل جسته‌ایم دعا کن. آمین. لااقل هر روز یه بار باید این جمله رو بگی. در ضمن اندکی مکث کرد، ولی دیگه برای سکوت کردن دیر شده بود. اگه روزی به اینجا برگشتی منو تو انتظار خودت خواهی دید. قبلا فرصت گفتن یه جمله ساده رو از دست دادم. میخواستم بگم که دوستت دارم. شاید دیر شده باشه، ولی بد نیست که لااقل این واقعیت رو بدونی. از دست دادن فرصت. ماریا معنای این جمله رو به خوبی میفهمید. دوستت دارم رو نیز بارها و در طول 22 سال زندگی شنیده و براش به صورت یه جمله عادی در اومده بود. در واقع هیچ احساسی در اون برانگیخته نمیشد و اونو مقدمه‌ای برای ایجاد ارتباطی طولانی به حساب نمی آورد. با این حال از صاحب فروشگاه سپاسگزاری کرد و حرفای اونو توی گوشه‌ای از ذهن خودش نگه داشت. هرگز نمیشه پیش بینی کرد که زندگی چه آینده‌ای رو برای انسان تدارک دیده، ولی انسانی موفقه که راه خروج از شرایط ناگوار و ناگهانی رو بشناسه. ماریا با دستش گونه‌های صاحب فروشگاه رو نوازش کرد. بعد با عجله برگشت و دور شد. آنها به ریو دو ژانیرو بازگشتند. گرفتن پاسپورت فقط 1 روز از وقت آنها را گرفت. راجر با ایما و اشاره و با ذکر چند کلمه پرتغالی به دخترک فهماند که برزیل واقعاً عوض شده. ماریا متوجه شد که ایجاد ارتباط با مرد قبلا خیلی طول می‌کشید، ولی این بار خیلی زود انجام گرفت. با کمک مترجم یا همون مأمور امنیتی مقدمات سفر به تدریج آماده شد.
لباس، کفش و لوازم آرایشی و سایر چیزهایی که معمولاً یک زن جوان توی رویاهاش میبینه. به یک دیسکو رفتن و مرد سوئیسی پیش از عزیمت به اروپا نحوه رقصیدن ماریا رو دید و از انتخاب خود احساس رضایت کرد. انگار در برابر ستاره‌ای بزرگ و واقعی در کاباره کلونی ایستاده بود. دختری سبزرو و زیبا با چشمانی روشن و موهای مشکی همچون کوکوی سیاه برزیلی که نویسندگان معمولاً موهای زنها رو با بالهای اون پرنده مقایسه می کنند. اجازه کار از طرف سفارت سوئیس صادر شده بود. چمدانها را بستند و روز بعد به سوی سرزمین شکلات، ساعت و پنیر حرکت کردند. ماریا در ذهن خود برنامه‌ریزی می‌کرد رفتاری داشته باشد که مانع عاشق شدن اون مرد بشه. هرچند او نه پیرمرد بود، نه زشت و نه فقیر. راستی مگه ماریا بیشتر از این چیزی می‌خواست؟ خسته و نگران رسیدند. توی فرودگاه قلب ماریا از وحشت به شدت می‌تپید. در همون محل متوجه شد که به آن مرد وابستگی کامل داره. متوجه شد اون سرزمین رو نمیشناسه. متوجه شد مردم و زبان اون کشور رو درک نمیکنه. متوجه شد که حتی با چنان سرمایی هم آشنا نیست. هرچه زمان میگذشت رفتار راجر تغییر میکرد. دیگر نمیکوشید فردی خوشایند جلوه کنه. هرچند هرگز اقدام به بوسیدن و یا حتی لمس کردن ماریا نکرده بود، ولی لااقل نگاهش دلپذیر بود. ولی به تدریج حالت اون نگاه نیز تغییر میکرد. دخترک رو توی هتلی کوچک اسکان داد و او را به یک برزیلی دیگر معرفی کرد. زنی جوان و غمگین به نام بیبیان که وظیفه داشت ماریا رو برای کاری که قراره به عهده بگیره آماده بکنه. بیبیان به سراپای ماریا نگاه کرد. کوچکترین نشانه مهربانی و عطوفت از نگاه او احساس نمی‌شد. انگار نه انگار که دخترک نخستین حضور خود را در خارج از کشورش تجربه می‌کند. به جای احوالپرسی مستقیم بر سر اصل مطلب رفت. زیاد خیال پردازی نکن. این مرد به محض اینکه یکی از رقاصاش ازدواج میکنه میره برزیل و یه دختر دیگر رو به جاش میاره. این کار اکثرا اتفاق میفته. صاحب اینجا به خوبی میدونه که چی میخواد. البته فکر میکنم که تو هم به خوبی میدونی. احتمالاً به یکی از این 3 دلیل به دنبالش اومدی. یا ماجراجویی، یا ثروت، شایدم شوهر. ماریا از کجا میدانست؟ شاید واقعاً همه به دنبال یکی از آن 3 موضوع باشند. شاید هم بیبیان قادر بود افکار دیگران را بخواند. همه دختران به دنبال یکی از این 3 موضوع هستند. بیبیان حرف میزد و ماریا هر لحظه بیشتر از پیش متقاعد میشد که اون میتونه افکار دیگران و از جمله خود اون رو بخونه. اینجا برای رفتن به دنبال ماجراجویی خیلی سرده. از اون گذشته هزینه زیادی هم داره. تقریبا 1 سال باید کار کنی تا بتونی پول بلیت برگشت رو در بیاری. تازه این شامل هزینه اقامت و غذا و اینا هم نمیشه ها. ولی میدونم اینو توی قرارداد ننوشتن. در واقع تو به این فکر نیفتادی که این ماده رو اضافه کنی. مثل بقیه اگه بیشتر دقت میکردی و قرارداد رو پیش از امضا کردن میخوندی به خوبی میفهمیدی که کجا داری میای. اهالی سوئیس هیچ وقت دروغ نمیگن، ولی از سکوت کردن و حرف نزدن نهایت استفاده رو میبرن. انگار زمین زیر پاهای ماریا میلرزید. ولی یه چیزی بهت بگم در مورد شوهر. هر دختری که اینجا ازدواج میکنه خسارت جبران ناپذیری به راجر وارد میکنه. به همین دلیل همه رو از حرف زدن با مشتریا منع کرده. اگه کاری یا اقدامی حرکتی در این جهت انجام بدی یادت باشه در معرض خطر قرار میگیری.
اینجا مثل روی دوبرنه نیستش که همه مردم یکدیگر رو بشناسن. کجا روی دوبرنه؟ اینجا مردا همراه با خانوماشون میان و گردشگرای مجرد به محض اینکه میبینن اینجا یه فضای خانوادگیه دیگه نمیان و میرن جای دیگه. اینجا باید برقصی، البته اگه میتونی، و باید بخونی، البته بازم اگه صدای خوبی داری. ضمناً باید مراقب حسادت اطرافیانت هم باشی. بنابراین حتی اگه صاحب بهترین صدا توی برزیلیا هستی، بهت توصیه میکنم آواز خوندن رو فراموش کنی. هیچ وقتم به کسی زنگ نزن، چون هر چی پول در میاری اون وقت باید بابت هزینه تلفن پرداخت کنی. هیچی برات نمیمونه. ولی اون به من قول داد هفته‌ای $500 میده. خواهیم دید. از دفتر خاطرات ماریا در هفته دوم اقامت در سوئیس. به دیسکو یا کاباره رفتم. با معلم رقص اهل کشوری به اسم مراکش ملاقات کردم و مجبور شدم هر چی که میگه انجام بدم تا رقص یاد بگیرم. هیچ وقت پاشو تو برزیل نذاشته بود. بعد فکر میکرد اون چیزی که یاد میده رقص سامباه. بعد از اون سفر طولانی هنوز هیچ فرصتی برای استراحت نداشتم. از همون شب اول همه چی به خندیدن و رقصیدن ختم شد. ما 6 دختریم ولی احساس خوشحالی نمی کنیم. نمیدونیم اینجا چی کار میکنیم. مشتریامون دائما می نوشن و تشویق میکنن و برامون بوسه میفرستن و پنهانی اشاره میکنن. ولی خب البته هرگز از این فراتر نمیرن. دستمزدم رو دیروز گرفتم. فقط 1/10 اون مبلغی بود که با هم توافق کرده بودیم. بقیه اونو طبق مفاد قرارداد به عنوان هزینه سفر و اقامت کم کردن. طبق محاسبات بیبیان این کار تا 1 سال ادامه پیدا میکنه. معنای واقعی این رفتار تفهیم این موضوع به منه که جایی برای فرار کردن ندارم. البته اگه فرار کردن راه مناسبی باشه، ولی من تازه رسیدم و هنوز هیچ چیز و هیچ کسی رو نمیشناسم. بعدش مگه رقصیدن تو 7 شب هفته چه اشکالی داره؟ من قبلا این کار رو به خاطر لذتی که داشت انجام میدادم، ولی بعد از این باید برای رسیدن به شهرت هم برقصم. پاهم خسته نمیشه، ولی تنها اشکال موجود لبخند زدن مداومه. همیشه باید لبخند بزنم. ولی خب میتونم بین قربانی شدن توی دنیا و ماجراجویی به منظور پیدا کردن گنج یکی رو انتخاب کنم. همه چیز بستگی به چگونگی نگاه ما به زندگی داره. سرانجام ماریا ماجراجویی به منظور یافتن گنج رو انتخاب کرد. احساسات خودش رو فراموش کرد. گریستن شبانه را کنار گذاشت و فراموش کرد که چه کسی بوده. متوجه شد که اراده کافی برای تظاهر به این که تازه متولد شده رو داره و در نتیجه لزومی نداره برای کسی احساس دلتنگی کنه. ماریا میتونست احساساتش رو در صف انتظار قرار بده. باید پول به دست بیاره، کشور سوئیس رو به خوبی بشناسه و پیروزمندانه به وطنش برگرده. همه چیز در پیرامون ماریا به برزیل و به ویژه شهر زادگاهش شباهت داشت. زنها به زبان پرتغالی حرف می زدن. به ساعات کارشون اعتراض می کردن. با تأخیر به دیسکو می اومدن و رئیس خودشون رو مورد بازخواست قرار می دادن. اونها تصور می کردن که زیباترین زنان دنیا هستن و با یکدیگر در مورد ماجراهایی که با شاهزادگان رویاهاشون داشتن حرف می زدن. اون شاهزاده ها معمولاً یا در سرزمین های دوردست اقامت داشتند یا ازدواج کرده بودند و یا پول نداشتند و از درآمد همون دخترها زندگیشون رو میگذروندند. فضای موجود توی اون ناحیه برخلاف عکس‌های نشون داده شده توی برزیل دقیقاً به همون صورت بود که بیبیان توصیف می‌کرد.
یعنی فضای خانوادگی. دخترها حق نداشتن دعوت مشتری‌ها رو قبول کنن و یا با آنها بیرون برن. توی قرارداد به آنها اجازه داده شده بود تنها به عنوان رقاصه سامبا در سوئیس کار کنن. اگه در هنگام حرف زدن با تلفن غافلگیر می‌شدن، اونها رو تا 15 روز از رفتن به صحنه محروم می‌کردن و در نتیجه پولی هم بهشون پرداخت نمی‌کردن. ماریا که به جستجوی تحرک و هیجان به سوئیس اومده بود، با مشاهده اون شرایط به تدریج در غم و اندوه فراوان غرق شد. 15 روز نخست کمتر از محل اقامت خودش خارج می‌شد. به این دلیل که میدونست کسی با زبان مادری اون آشنایی نداره و حتی اگه واژه‌هایی رو به آرامی و شمرده تلفظ کنه نمیتونه با کسی حرف بزنه. برخلاف اون چه توی کشورش مرسوم بود، شهر محل سکونت ماریا در سوئیس 2 نام متفاوت داشت: ژنو برای ساکنان آن و ژیمبرا برای دختران برزیلی. در نهایت به دختری تنها و منزوی تبدیل شد و بی‌حوصله در اتاق بدون تلویزیون می نشست و فکر می کرد که آیا به آنچه در جستجویش بوده است دست خواهد یافت یا نه. با توجه به عدم درک زبان مردم شهر نمیتونست اون چرا که میخواد به اونها بگه. بنابراین لازم بود به هر ترفندی متوسل بشه و زبان مردم رو یاد بگیره. در ضمن متوجه شد که باید با دیگر همکارانش هم متفاوت باشه، ولی برای پرداختن به این کار راه حل مناسبی رو نمیشناخت. از دفتر خاطرات ماریا 4 هفته پس از ورود به ژنو. مدت طولانیه که اینجا به سر میبرم، ولی هنوز زبان محلی رو بلد نیستم. روزها رو با گوش دادن به رادیو، نگاه کردن به در و دیوار اتاق و فکر کردن به برزیل میگذرونم و هر لحظه انتظار میکشم تا زمان رفتن روی صحنه فرا برسه. ولی وقتی که کار میکنم دوست دارم هر چه زودتر به هتل برگردم. در واقع به جای زندگی کردن توی زمان حال، توی آینده دارم زندگی میکنم. یه روز تو آینده نه چندان دور یه دونه بلیط هواپیما میخرم و به برزیل برمیگردم تا با صاحب فروشگاه پارچه ازدواج کنم و سرکوفتای موزیانی دوستام رو بشنفم. کسایی که هرگز به استقبال خطر نمیرن و تنها چیزی که میبینن شکست خوردن دوستاشونه. نه، نمیتونم اینطوری برگردم. ترجیح میدم خودم رو از هواپیما در حال عبور از فراز اقیانوس پایین پرت کنم. ولی پنجره‌های هواپیما که باز نمیشه. اصلا فکر اینو نمی کردم. خیلی بده که نمیشه پنجره رو باز کرد و هوای تازه رو نفس کشید. پس بنابراین مجبورم تو همین شهر بمونم و بمیرم. ولی پیش از مردنم میخوام برای زنده موندن مبارزه کنم. اگه بتونم روی پاهای خودم وایسم، به هر جا که بخوام میرسم. ماریا روز بعد توی آموزشگاه زبان فرانسوی ثبت نام کرد و در آنجا با افرادی از مذاهب، عقاید و حتی سنین گوناگون آشنا شد. مردانی دارای لباسهای رنگارنگ و دستبندهای طلا، زنانی دارای روسری و بچه‌هایی که بسیار سریعتر از بزرگسالان مطالب رو درک می‌کردند. در حالی که خلاف این رویداد صحیح‌تر به نظر می‌رسید. یعنی چون بزرگسالان تجربه بیشتری دارن، باید زودتر یاد بگیرن. وقتی متوجه شد تقریباً همه اون افراد کشور برزیل، کارناوال‌های زیبا، رقص سامبا، فوتبال و مشهورترین بازیکن فوتبال دنیا یعنی پله رو میشناسن، احساس غرور کرد. اول قصد داشت تلفظ صحیح این اسم رو به همشون یاد بده. پله، ولی خیلی زود منصرف شد. خارجی‌ها همیشه در تلفظ اسامی وسواس نشون میدن و تصور میکنن حق با اونهاست.
به همین دلیل اون دخترک برزیلی رو نیز ماریا مینامیدند. برای تمرین زبان فرانسوی عصر همان روز به خیابون رفت، در شهری که 2 نام داشت. اونجا شکلات‌های خوشمزه‌ای رو کشف کرد. پنیری خورد که هرگز نظیر اونو قبلا نخورده بود. فواره بزرگی در وسط شهر. برف زیادی که هنوز کسی گام روی اون نگذاشته بود. کیک ها، رستوران های دارای شومینه که هرگز به اونها وارد نشد ولی آتش شومینه ها را میدید و همین کار به اون احساس خوشایندی میداد. همه این پدیده ها رو مشاهده کرد. هنگامی که متوجه شد همه تابلوها تبلیغاتی نیستن بلکه تعدادی از اونها مربوط به بانکه، خوشحال شد. ولی در این حال تعجب میکرد که چرا برای شهری با اون جمعیت کم اون همه بانک ساختن و چرا توی اون بانک ها مشتریان کمی رفت و آمد میکنند. با این حال تصمیم گرفت در هیچ موردی از کسی چیزی نپرسه. پس از 3 ماه تسلط بر نفس، خوی برزیلی و احساسات شهوانی به تدریج غالب شد. با صدای بلند حرف زد. عاشق مردی عرب از همدوره‌هایش در آموزشگاه شد و این ماجرا تا 3 هفته ادامه یافت. ناگهان یک شب تصمیم گرفت همه چیز رو رها کنه و برای دیدن کوهی که در حومه ژنو بود بره. عصر روز بعد که به هتل برگشت، راجر اونو به دفتر کارش احضار کرد. به محض اینکه ماریا در را گشود و وارد شد، او را از کار اخراج کردند. زیرا رفتارش را الگوی مناسبی برای سایر دختران رقاصه نمی‌دانستند. راجر گفت که از ماریا ناامید شده. زنان برزیلی قابل اعتماد نیستند. از این شیوه وقیحانه عمومیت دادن. ماریا بهانه آورد که رفتارش به دلیل بیماری و تب شدیدی بوده که به دلیل تغییر شرایط آب و هوایی ایجاد شده. ولی این بهانه ها نتونست راجر رو مجاب کنه. مرد سوئیسی قانع نشد و در عین حال اعتراض کرد که رفتار ماریا موجب شده که او دوباره به برزیل بره و یه جانشین برای این دختر پیدا بکنه. در ضمن افسوس می‌خورد که چرا به جای استفاده از ماریا به سراغ نمایش توأم با موسیقی رقاصه‌های اهل یوگسلاوی که بسیار زیباتر و مطیع‌تر از او هستند نرفته. ماریا علیرغم جوانی دختری خیره سر نبود. پس از اینکه مرد عرب به او اطلاع داد که وضعیت کارگران در سوئیس مناسب نیست، به دخترک فهموند که نباید همچو برده ها کار کنه و نباید اجازه بده صاحبای دیسکو بخش زیادی از درآمد اون رو به خودشون اختصاص بدن. به همین خاطر ماریا به دفتر راجر بازگشت. این دفعه زبان فرانسوی رو بهتر میتونست حرف بزنه و در نتیجه در عبارات ادا شده توسط مرد سوئیسی کلمه وکیل رو تشخیص داد. راجر به ماریا دشنام داد و تهدید کرد که $5000 غرامت از او خواهد گرفت. مبلغی که هرگز حتی توی رویاهاش هم ندیده بود. ولی سرانجام نه تنها اون پول رو نپرداخت، بلکه همون $5000 رو به عنوان جبران خسارت از راجر گرفت. دلیل این تغییر وضعیت روشن بود. ماریا هم از نام وکیل برای ترسوندن صاحب کاباره استفاده کرد و این ترفند مؤثر واقع شد. دیگه میتونست آزادانه همراه با مرد عرب از آموزشگاه خارج بشه، به گردش بره، هدیه بخره، توی برفهای بکر عکس بگیره و با احساس پیروزی به هتل برگرده. اولین کاری که پس از خروج از دفتر راجر انجام داد، تلفن زدن به یکی از همسایگان پدر و مادرش توی برزیل بود. به زن همسایه اطلاع داد که به مادرش بگه که خوشبخته و شغل مناسبی داره و در نتیجه لزومی نداره کسی توی خونه نگران آینده اون باشه. به اندازه کافی فرصت داشت تا هتلی را که راجر برایش در نظر گرفته بود ترک کند. چاره‌ای جز رفتن نزد مرد عرب نداشت. میخواست سوگند یاد کند که تا ابد عاشق او خواهد ماند. به مذهب او خواهد گروید
با او ازدواج خواهد کرد و یکی از همان روسری‌های عجیب غریب را بر سر خواهد گذاشت. ماریا کاملا آگاه بود که اعراب ثروت زیادی دارند و همین امر برای سرعت بخشیدن در امر تصمیم گیری برایش کافی بود. ولی مرد عرب اون کشور رو ترک کرده و رفته بود. شاید به عربستان برگشته بود. کشوری که ماریا به درستی اون رو نمیشناخت. با این حال دخترک از مریم مقدس سپاسگزاری کرد چون اجازه نداد به خودش خیانت بکنه. ماریا به اندازه کافی زبان فرانسوی را آموخته بود. پول کافی برای بازگشت به برزیل داشت. اجازه کار به عنوان رقاصه سامبا در اختیارش بود. ویزای معتبری داشت. میتونست با صاحب فروشگاه پارچه ازدواج کنه. از میان این همه گزینه تصمیم گرفت کاری رو انتخاب کند که قادر به انجام دادن آن باشه. بنابراین راه آینده رو انتخاب کرد. پول درآوردن با استفاده از حربه زیبایی. زمانی که در برزیل زندگی می‌کرد، کتابی در مورد چوپانی خوند که در جستجوی گنج به موانعی برخورد که در ضمن ایجاد دردسرهای فراوان موجب شد که اون چرا که می‌خواهد پیدا کند. در واقع همین مواقع برای رسیدن به موفقیت اون رو راهنمایی کردند. با یادآوری اون ماجرا وضعیت خودش رو نیز مشابه می‌دید. تصور می‌کرد اخراج از دیسکو شاید راهی برای رفتن به دنبال سرنوشت واقعی و دستیابی به اهداف باشد. او می‌خواست مانکن بشه. اتاق کوچکی اجاره کرد که باز هم تلویزیون نداشت. لازم بود پسنداز کافی داشته باشه و با استفاده از آن ثروت خودش رو زیادتر بکنه. روز بعد به بازدید از مؤسسات استخدام مانکن پرداخت. همه جا از او عکس‌های حرفه‌ای می‌خواستند. بنابراین مجبور بود برای تهیه عکس اقدام کنه. دیگه به خوبی می‌دونست که واقعیت بخشیدن به رویاها هزینه زیادی در بر خواهد داشت. بخش قابل ملاحظه‌ای از پول خودش رو در یک عکاسی خرج کرد. عکاس کم حرف می‌زد و زیاد پول می‌گرفت. در استودیو رختکن بزرگی داشت که پر از لباس‌های دارای اندازه‌های گوناگون و حتی لباس شنا و مایوهای مختلفی بود. یکی از مایوها رو برداشت و فکر کرد اگر مایلسون مترجم و مأمور امنیتی اون رو ببینه بلافاصله از شدت حسادت دق خواهد کرد. با همون مایو و سایر لباس‌هایی که پوشید عکس انداخت و پول زیادی پرداخت کرد تا از هر کدام چند عدد براش ظاهر کنه. نامه‌ای برای افراد خانواده نوشت و به آنها اطلاع داد که خوشبخت است. چند عکس نیز در داخل پاکت قرار داد. پدر و مادرش گمان کردند که دخترشان ثروت زیادی داره که تونسته اون تعداد لباس و مایو رو بخره و با اونها عکس بگیره. ماریا بلافاصله به مشهورترین دختر شهر کوچیکش تبدیل شد. اگر همه چیز به خوبی پیش بره. چند کتاب در مورد تفکر مثبت خوند و همین امر موجب شد تردیدهایش برای دستیابی به پیروزی نهایی کمرنگ بشه. اگر با موفقیت به کشورش برگرده حتما کارناوال راه خواهند انداخت و استقبال گرمی از او به عمل میارند. در این اندیشه بود که اهالی شهر رو وادار کنه تا میدانی به اسم اون بنا کنند. یک تلفن همراه از نوع سیم کارت دار موقت خرید زیرا قصد اقامت دائم نداشت. از همون لحظه نیز در انتظار ماند تا بهش زنگ بزنن و کار پیشنهاد کنند. توی ارزان ترین رستوران ها که رستوران چینی بود غذا میخورد و برای گذراندن اوقات بیکاری به گونه‌ای جنون‌آمیز مطالعه میکرد. زمان به کندی میگذشت و تلفن همراه زنگ نمیخورد. وقتی توی ساحل قدم میزد غیر از فروشندگان مواد مخدر که همواره اونجا حضور داشتن کسی برای حرف زدن با او به خود زحمت نمیداد. به تدریج در مورد زیبایی ظاهری خود دچار تردید شد.
یکی از دوستانش را به طور اتفاقی در هنگام نوشیدن قهوه در یک رستوران دید و اون در این باره گفتش که ظاهر ماریا هیچ اشکالی نداره، بلکه اشکال از طرف مردم سوئیسه که دوست ندارن برای کسی مزاحمت ایجاد کنند. در ضمن میترسن مبادا با نزدیک شدن به خارجی ها به اتهام مزاحمت جنسی دستگیر و زندانی بشن. مزاحمت جنسی عبارتی ابداعی بود تا همه زنان دنیا احساس نگرانی و انزوا کنند. از دفتر خاطرات ماریا، شبی که نه شهامت خارج شدن از محل اقامت خود را داشت، نه شهامت ادامه دادن به زندگی و نه شهامت انتظار کشیدن برای شنیدن صدای زنگ تلفن همراه. امروز از مقابله پارک گذشتم. فکر کردم بهتر مردم رو نگاه کنم. مدتی کنار قطار وحشت بزرگی ایستادم و دیدم که بیشتر افراد برای جستجوی هیجان سوار آن میشن. ولی در عین حال به محض به حرکت درآمدن اون کوه آهنی بزرگ از شدت ترس روحیه خودشون رو از دست میدن و التماس میکنن اجازه پیاده شدن به اونها داده بشه. راستی اونا چی میخوان؟ مگه نه اینکه قصد دارن به استقبال خطر برن؟ پس باید تا آخر بر سر تصمیم خودشون باقی بمونن. شاید هم تصور میکنن همین سوار شدن به قطار وحشت کافیه و اون دستگاه نباید حرکت کنه. در حال حاضر خیلی تنها هستم و به عشق فکر میکنم. سعی میکنم به خودم بقبولونم که این روزهای کسالت آور به زودی میگذره. شغلی به دست میارم بعد توی همین کشور میمونم. سرنوشت آیندم رو خودم انتخاب کردم. این همون چرخ و فلک زندگی منه. زندگی یه بازی خطرناکه. زندگی مثل پریدن با چتر نجاته. به استقبال خطر رفتنه. زندگی افتادن و دوباره برخاستنه. زندگی کوهنوردیه. نیاز بالا رفتن و رسیدن به اوجه. زندگی احساس نارضایتی و اندوه در زمانهاییه که انسان به اون چه که میخواد نمیرسه. دوری از خانواده، دوری از زبانی که میتونم با استفاده از اون همه هیجانات و احساسات خودم رو بیان کنم کار آسونی نیست. ولی از امروز به بعد به محض اینکه دچار افسردگی بشم اون پارک رو به خاطر میارم و به خودم میگم اگه یه روز ناگهان از خواب بیدار بشم و ببینم که در قطار وحشت هستم چه احساسی خواهم داشت؟ خب احساسات گوناگونی مطمئناً خواهم داشت. احساس زندانی بودن، احساس ترس از حرکات سرسام‌آور قطار در پیچ و خم‌ها، احساس تهوع و اشتیاق برای پیاده شدن از واگن. در این حال اگه مطمئن باشم که ریل ها سرنوشت منو رقم میزنند و خداوند اون قطار رو هدایت میکنه، این کابوس به هیجان تبدیل میشه. به همون چیزی تبدیل میشه که واقعیت نام داره. یه بازی مطمئن که تا پایان ادامه خواهد یافت. در اون حال با توجه به طولانی بودن سفر بهترین کار لذت بردن از تماشای مناظر اطراف و فریاد کشیدن از شدت هیجان و شادیه. هرچند ماریا هنوز قادر به نوشتن چیزهایی بود که گمان می‌کرد پرمحتوا و عالمانه است، ولی در عین حال نمی‌توانست از نوشته‌های حاصل از تراوش فکر خود پیروی کند. لحظات افسردگی همواره افزایش می‌یافت و تلفن همراه زنگی نمی‌زد. ماریا هم برای سرگرمی و هم تمرین زبان فرانسوی در ساعت بیکاری خریدن مجلات مشهور رو بهترین گزینه به شمار آورد. ولی طولی نکشید که متوجه شد پول زیادی بابت خواندن آنها صرف میکنه. با این حساب به جستجوی کتابخانه‌ای پرداخت که به محل اقامتش نزدیک باشه. ولی خانم مسئول کتابخانه به او اطلاع داد که در آنجا به کسی روزنامه و مجله نمیدن. در این حال کتاب‌های زیادی رو برای تمرین زبان توصیه کرد.
فرصت کتاب خوندن ندارم. چرا؟ مگه چی کار میکنی؟ خیلی کارا. زبان فرانسوی یاد میگیرم، دفتر خاطرات مینویسم و چی؟ میخواست بگه منتظر میمونم تا تلفن همراه زنگ بزنه، ولی ترجیح داد ساکت بمونه. تو دختر جوونی هستی، مدت طولانی باید زندگی بکنی. بهت پیشنهاد میدم مطالعه کنی. اونچه که دیگران در مورد کتاب بهت گفتن و به فراموشی بسپار. مطالعه کن. تا حالا خیلی مطالعه کردم. ناگهان ماریا به یاد اونچه که مایلسون مأمور امنیتی درباره مرد سوئیسی گفته بود افتاد. انگار درباره انرژی بود. به نظر دخترک مسئول کتابخونه فردی با احساس و خوش برخورد رسید. شاید بتونه به اون کمک کنه. البته اگه موفق نشه که به آرزوهاش دست پیدا بکنه. باید آزمایش کنه. احساسش میگفتش که میتونه روی اون زن به عنوان یک دوست حساب بکنه. بنابراین تصمیم قبلی خودش رو عوض کرد و گفت بله، با این حال میخوام بیشتر مطالعه بکنم. برای انتخاب کتاب بهم کمک میکنی؟ مسئول کتابخانه بلافاصله کتاب شاهزاده کوچولو رو به او داد. ماریا همان شب کتاب را ورق زد. تصویر کلاهی را در آن دید که زیر آن نوشته شده بود این یک ماره که فیلی در شکم اون جای داره. فکر کرد انگار هیچ وقت بچه نبودم، چون این تصویر شبیه یک کلاهه. ماریا همه جا کتاب شاهزاده کوچولو رو همراه می برد. هرچند هرگاه به عشق فکر می کرد و یا چیزی در مورد این احساس غریب می خواند، اندوهگین می شد و در نتیجه می کوشید هرگز با آن واژه مواجه نشه. ولی هر روز اون کتاب رو می خوند. می دانست اگر میزان افسردگی ناشی از اندیشیدن به عشق افزایش پیدا بکنه، بدون تردید اقدام به خودکشی خواهد کرد. ماریا همه جا کتاب شاهزاده کوچولو رو همراه خودش می برد. هرچند هرگاه به عشق می اندیشید و یا چیزی در مورد این احساس غریب می خواند، اندوهگین می شد و در نتیجه می کوشید هرگز با آن کلمه مواجه نشود. ولی هر روز اون کتاب را می خواند. می دانست اگر میزان افسردگی ناشی از اندیشیدن به عشق افزایش پیدا بکنه، بدون تردید اقدام به خودکشی خواهد کرد. غیر از صحنه‌های عاشقانه و در عین حال رنجاور شاهزاده و روباه و گل سرخ، ماجرای جالبی بود و موجب می‌شد که دخترک به این فکر نیفتد که هر 5 دقیقه یک بار باید شارژ باتری تلفن همراه را بررسی و اون را دوباره پر کند. ماریا پیوسته به کتابخانه می‌رفت تا با مسئول آن که زنی همچون خودش تنها بود حرف بزند. به پند و اندرزهایش گوش دهد و از زندگی نویسندگان اطلاع پیدا کند. این کار تا روزی ادامه یافت که دیگر هرچه پول داشت خرج شد. حتی برای خریدن بلیت بازگشت هم پولی نداشت. از آنجا که زندگی همواره در انتظار شرایط بحرانی میماند تا قدرتش را نشان بدهد، ناگهان زنگ تلفن همراه به صدا درآمد. 3 هفته پس از کشف واژه وکیل و 2 ماه پس از امرار معاش با پولی که از راجر دریافت کرده بود، یکی از مؤسسات استخدام مانکن پرسید که آیا شماره تلفن خانم ماریا عوض نشده است و در پاسخ بله تحویل گرفت، ولی خیلی سرد. این لحن رو بارها مورد آزمایش قرار داده بود تا مانع از نشان دادن اشتیاق بی‌اندازه خود شود. با خبر شد که یک مرد عرب برگزار کننده شوهای لباس عکس‌های ماریا رو دیده، پسندیده و خواسته برای برگزاری یکی از مراسم ویژه اونو دعوت کنه. دخترک میخواست مدتی فکر کند و بعد پاسخ بدهد، ولی پولی که نیاز داشت
اونو از این کار باز داشت. در یک رستوران زیبا با مردی آراسته ملاقات کرد که از مرد سوئیسی به مراتب پخته‌تر و جذابتر بود. مرد عرب از ماریا پرسید: میدونی این تابلو رو چه کسی کشیده؟ خوان میرو. میدونی خوان میرو کیه؟ ماریا ساکت بود. انگار تنها به غذاهای روی میز فکر میکرد که بسیار بهتر از غذاهای چینی بودند. ولی در واقع به این موضوع فکر میکرد که در نخستین فرصت کتابی درباره خوان میرو از زن مسئول کتابخانه بگیره و مطالعه کنه. مرد عرب همچنان حرف میزد. میزی که ما روی اون نشستیم بسیار مورد علاقه فدریکو فلینی بود. اونو میشناسی؟ به نظرت فیلمای فلینی چطوریه؟ دخترک پاسخ داد که شیفته اون فیلمه. مرد عرب میخواست وارد جزئیات بشه ولی ماریا تصمیم گرفت که موضوع اصلی رو مطرح کنه. قرار نیست در مورد این چیزها حرف بزنیم. من درباره این هنرها تنها به اندازه تفاوت بین کوکا و پپسی اطلاعات دارم. مگه نمیخواین در مورد شوی لباس صحبت کنین؟ به نظر میرسید که صراحت لهجه ماریا مرد عرب رو تحت تاثیر قرار داده باشه. پس از صرف شام و هنگام نوشیدن در این باره حرف میزنیم. سکوت سنگینی برقرار شد. هر دو به یکدیگر نگاه می‌کردند و می‌کوشیدند افکار طرف مقابل را بخوانند. مرد عرب سکوت رو بالاخره شکست. دختر زیبایی هستی. 1000 فرانک بهت میدم به شرط اینکه به هتل من بیای و اونجا با هم مشروب بخوریم. ماریا همه چیز را فهمید. آیا تقصیر مؤسسه استخدام مانکن بود؟ آیا تقصیر خودش بود که پیش از اومدن به رستوران درست تحقیق نکرد؟ در واقع نه مؤسسه مقصر بود، نه خودش و نه حتی مرد عرب. همه چیز به طور طبیعی پیش می رفت. ناگهان احساس کرد به برزیل نیاز داره، به جنگلهاش و به آغوش مادرش. به یاد حرفهای مایلسون در ساحل افتاد که درباره $300 برای یک شب حرف میزد. حرفهای او در اون زمان به نظر ماریا مسخره می اومد. ماریا احساس کرد در این دنیا هیچ کسی رو نداره. مطلقاً هیچ کس. تنهای تنها بود. بدون هم صحبت در شهری غریب در 22 سالگی. تا آن لحظه خوب زندگی کرده بود ولی نمیتونست برای آینده تصمیم درستی بگیره. لطفاً برام بازم مشروب بریز. مرد عرب لیوان ماریا را پر کرد. افکار ماریا بسیار سریعتر از سفر شاهزاده کوچولو به سیارات منظومه شمسی حرکت می کرد. او برای ماجراجویی، پول و شاید هم شوهر به سوئیس آمده بود و به خوبی می دانست پیشنهاداتی از این دست در آن سرزمین امری عادی و معمول است. به اندازه کافی تجربه داشت و از رفتار مردان آگاه بود. به سرنوشت خود اعتقاد داشت. به مؤسسه، به ستاره شدن، به شوهری ثروتمند، به خانواده، فرزند، نوه، به لباس و به بازگشت پیروزمندانه به شهری که در آن متولد شده بود. او رویای غلبه بر مشکلات رو تنها با اتکا بر ذکاوت، دلربایی و زیبایی ذاتی خود میتونست به واقعیت تبدیل کنه. ولی رویدادهایی که در زندگی پدید اومدن به اندازه‌ای ناگهانی و تلخ بودند که
عنان اختیار از کف داد و به شدت گریست. این کار شگفتی مرد عرب رو به دنبال داشت. از آن گذشته دو احساس متفاوت، ترس از رسوایی و غریزه مردانگی به منظور دفاع از دخترک به اون روی آورده بود. نمیدونست چه واکنشی باید نشون بده. به همین خاطر پیشخدمت رو برای پرداخت پول صدا کرد، ولی ماریا اونو از این کار باز داشت. نه، این کارو نکن. لطفاً مشروب بیشتری برام بریز و بذار گریه کنم. ماریا توی افکارش غرق شد. به پسری فکر کرد که از اون مداد خواست. بعد به پسر بعدی. به یاد ریو دو ژانیرو افتاد که برای شناختن آن مردانی رو به خودش راه داد که در ازای هیچ از او سوء استفاده کردند و به شهوتها و عشقهای بی‌حاصلش فکر کرد. زندگی او علی‌رغم آزادی ظاهری زندانی بود که در آن ساعتها به انتظار وقوع یک معجزه، یک عشق واقعی و ماجرایی با پایان عاشقانه که همواره توی فیلم‌ها می‌دید یا در کتاب‌ها می‌خوند می‌نشست. از نویسنده‌ای مقاله‌ای خوانده بود که تأکید می‌کرد زمان انسان رو عوض نمی‌کنه و دانش اونو تغییر نمیده. در عوض اون چه موجب تغییر انسان میشه عشقه. چه نویسنده دیوانه‌ای! کسی که این مطلب رو نوشته فقط یک روی سکه رو دیده. در واقع عشق میتونست یکی از چیزهایی باشه که انسان رو تغییر میده. دومین پدیده‌ای که موجب تغییر انسان میشه و اونو وادار میکنه که در مسیری متفاوت با آنچه از پیش برنامه‌ریزی کرده بود حرکت کنه، ناامیدیه. بله، شاید عشق قادر به تغییر سریع انسان بشه، ولی ناامیدی همین کار رو بسیار سریعتر انجام میده. ماریا در این افکار غرق شده بود که باید شتابان به برزیل برگرده و در آنجا با صاحب فروشگاه پارچه ازدواج کنه و به تدریس زبان فرانسوی مشغول بشه. شاید هم باید یک شب دیگه، فقط یک شب دیگه توی شهری که کسی اونو نمیشناسه بمونه و به آسانی پولی به دست بیاره. به راستی چه کار میتونست بکنه؟ از فرصتی که به دست آورده بود استفاده کنه؟ یا باز هم به مریم مقدس متوسل بشه؟ چشمان مرد عرب به تابلوی نقاشی خوان میرو دوخته شده بود. نگاهش رو منحرف کرد. نخست به میز مورد علاقه فدریکو فلینی نگریست و بعد به دخترکی که مسئول نگهداری پالتوها بود. مشتریان مختلفی به رستوران وارد و از آن خارج می شدند. چیزی می خوری؟ ماریا اشک ریزان پاسخ داد: لطفاً مشروب بیشتر. دعا می کرد پیشخدمت با آنها نزدیک نشه و افکار اونو نخونه. از طرف دیگه پیشخدمت که تقریباً همه چیز رو زیر نظر داشت دعا می کرد که اون دو نفر هر چه زودتر حساب میز رو بپردازند و برن، چون رستوران پر از مشتریان منتظر شده بود. پس از مدتی که به اندازه ابدیت طول کشید ماریا گفتی در ازای 1000 فرانک؟ از لحن خودش دچار شگفتی شد. مرد عرب که از دادن چنان پیشنهادی پشیمان شده بود پاسخ داد: بله، ولی دیگه نمیخوام. پول غذا رو پرداخت کن تا برای نوشیدن مشروب به هتل تو بریم. بار دیگر دچار شگفتی شد. تا آن لحظه دختری مهربان، مؤدب و شاد بود و با هیچ غریبه‌ای چنان رفتاری نداشت. انگار اون دختر برای همیشه مرده بود و شخصی ناشناس از طرف او حرف میزد. شخصی که 1000 فرانک میارزید یا به عبارتی با تبدیل آن به ارز در حدود $600.
همه چیز دقیقاً همان گونه که انتظار می رفت اتفاق افتاد. همراه مرد عرب به هتل اون رفت. یک شامپاین نوشید و کاملاً به مستی دچار شد. در همان حال پاهایش را باز کرد و منتظر شد که مرد عرب به ارگاسم برسد. او حتی تظاهر هم نکرد که خودش به این مرحله نرسیده. بعد از این کار خودش را در حمام مرمری شست. پول را گرفت و همچون افراد ثروتمند با تاکسی تا محل اقامت خودش رفت. به رخت خواب رفت و آن شب بدون رویا خوابید. از دفتر خاطرات ماریا یک روز بعد. همه چیز را به یاد می آورم. غیر از لحظه‌ای که تصمیم به انجام دادن این کار گرفتم. زمانی که به دقت بررسی می کنم متوجه می شم که احساس گناه ندارم. پیش از این دخترایی رو دیده بودم که به خاطر دریافت مبلغی پول با مردان به رخت خواب میرند. انگار زندگی راه حل دیگه‌ای براشون در نظر نگرفته. حالا میبینم که اینطوری نیست. من با آزادی کامل میتونستم انتخاب بکنم و بله یا خیر بگم. هیچ کس منو مجبور نکرده بود. توی کوچه و خیابان راه میرم. مردم رو میبینم. آیا اونها راه خودشون رو با آزادی کامل انتخاب کردن؟ یا مثل من سرنوشتی از پیش تعیین شده دارن؟ زن خانه‌داری که میخواست مانکن بشه. مدیر بانکی که دوست داشت نوازنده بشه. دندان پزشکی که آرزو میکرد به دنبال ادبیات بره. یا اون دختری که کار کردن در تلویزیون تنها هدفش به حساب می اومد ولی به کار صندوقداری توی یه فروشگاه مشغول بود. برای خودم اصلاً متاسف نیستم. من هنوز قربانی سرنوشت نشدم. به راحتی میتونستم با شرافت و در عین حال با جیب خالی از پول از رستوران بیرون بیام. میتونستم به اون مرد درس اخلاق بدم. میتونستم کاری کنم که اون در برابر چشماش شاهزاده خانمیو ببینه که میتونه اونو به اسارت در بیاره یا حتی بخره. میتونستم کارهای زیادی انجام بدم. با این حال مثل بقیه مردم اجازه دادم سرنوشت راه منو انتخاب کنه. حتی اگه به نظر برسه که سرنوشت میتونه بر من تأثیر بذاره ولی تصور میکنم همه آدم‌ها در جستجوی خوشبختی به سرنوشت متوسل میشن. مدیر نوازنده، دندان پزشک نویسنده، صندوقدار هنرپیشه تلویزیون، خانه‌دار مانکن. در واقع هیچ کس خوشبخت نیست. این گونه بود که این اتفاق افتاد. به همین آسانی. در شهر غریبی بود که کسی او را نمی شناخت. احساس آزادی می کرد. هیچ اجباری نداشت که به کسی توضیح بدهد. تصمیم گرفت برای نخستین بار در طول سالیان پس از بلوغ به خودش فکر کند. تا آن لحظه همواره نگران دیگران بود. مادرش، همکلاسانش، پدرش، کارمندان مؤسسه استخدام مانکن، استاد زبان فرانسوی، پیشخدمت، مسئول کتابخانه و حتی کسانی که در خیابان می‌دیدشان و آشنایی قبلی با آنها نداشت. در حالی که دیگران شاید هرگز به او فکر نمی‌کردند. چرا باید به یک فرد خارجی فکر کنند؟ خارجی بیچاره‌ای که حتی اگر گم شود پلیس هم متوجه نخواهد شد. افکارش را کنار گذاشت. صبح زود از خانه بیرون رفت. در همان رستوران همیشگی صبحانه خورد. کمی در ساحل قدم زد. عده‌ای به نشانه اعتراض راهپیمایی می‌کردند. زنی که توله سگی همراه داشت به ماریا گفت آنها کرد هستند. دخترک سعی نکرد وانمود کند که همه چیز را می‌داند. به خاطر همین پرسید: کردها اهل کجا هستند؟ زن نیز پاسخی نداشت. ماریا تعجب کرد.
آیا همه مردم اینطوری هستند؟ طوری حرف میزنند که انگار همه چیز رو میدانند. بعد اگر کسی جرأت کند و از آنها چیزی بپرسد، پاسخی ندارند. وارد یک رستوران شد تا قهوه بنوشد. در آنجا متوجه شد که کردها از اهالی کردستان هستند، کشوری که وجود خارجی ندارد، منطقه‌ای که میان ترکیه و عراق واقع شده است. دوباره به محل راهپیمایی برگشت. به جستجوی زنی که با توله سگش آمده بود برآمد. اما او را پیدا نکرد. شاید آن حیوان از ماندن و نگاه کردن به کسانی که شال بر کمر و دور سرشان بسته بودند، آواز می‌خواندند و فریاد می‌زدند، خسته شده بود. ماریا با خودش فکر کرد که من حقیقتاً شبیه اون زنم، یا حداقل شبیه اون بودم. کسی که تظاهر میکرد همه چیز رو میدونه. توی سکوت خودش قایم شده بود. اون مرد عرب منو به اندازه‌ای عصبانی کرد که شهامت پیدا کردم و گفتم فقط تفاوت بین دوتا نوشیدنی رو میدونم. اون مرد تعجب کرد. آیا نظرش در مورد من تغییر پیدا کرد؟ شاهدم فکر کرد که چقدر حاضر جواب هستم. همیشه اگه بخوام زیرکتر از اون چیزی که واقعا هستم به نظر میرسم. ولی بالاخره آخر کار همیشه شکست میخورم. ولی خب دیگه بسه. کافیه. ماریا مؤسسه استخدام مانکن را به یاد آورد. آیا آنها می‌دانستند مرد عرب چه می‌خواهد؟ آیا واقعاً تصور می‌کردند مرد عرب می‌تواند کاری برای دختری خارجی پیدا کند؟ ماریا در آن صبح خاکستری شهر ژنو در درجه حرارت 0 در حال تماشای راهپیمایی کردها، ترامواهایی که درست سر وقت به ایستگاه‌ها می‌رسیدند، فروشگاه‌هایی که طلا و جواهر در ویترین داشتند، بانک‌هایی که به زودی باز می‌شدند، گدایانی که هنوز در خواب بودند و افرادی که بر سر کار می‌رفتند، کمتر از گذشته احساس تنهایی می‌کرد. در کنار او زن دیگری قدم برمی‌داشت که شاید از نظر عابران پنهان بود، ولی ماریا حضور اون رو کاملاً احساس می‌کرد. به زن نامرئی که شباهت زیادی به مریم مقدس داشت لبخند زد. زن نیز خندید و گفت که بیشتر مواظب باشد، چون هیچ کاری اونطوری که ماریا فکر می‌کند ساده نیست. دخترک به نصیحت او اهمیت نداد و پاسخ داد که دختری بالغ، عاقل و مسئول عواقب اعمال خودش است و هرگز به این موضوع فکر نمی کند که توطئه‌ای جهانی بر علیه او جریان دارد. ماریا فهمیده بود که عده‌ای برای تصاحب و به دست آوردن او حتی در مدتی کمتر از نیم ساعت 1000 فرانک سوئیس پرداخت می کنند. می‌خواست تصمیم بگیرد. آیا 1000 فرانک موجود در جیبهایش را بردارد، با آن بلیط هواپیما بخرد و به زادگاهش برگردد؟ یا مدت بیشتری در ژنو بماند، به اندازه‌ای که بتواند برای پدر و مادرش خانه و لباسهای زیبا بخرد و بتواند به مکانهایی برود که در رویاهایش می‌دید؟ زن نامرئی تأکید کرد که هیچ عملی ساده نیست. ماریا هرچند از حضور او در کنار خود خرسند و شادمان بود، ولی التماس کرد که رشته افکارش را قطع نکند، زیرا باید تصمیم مهمی بگیرد. احتمال بازگشت به برزیل را مورد بررسی دقیق قرار داد. دوستانش که هرگز از کشور بیرون نرفتند، بدون تردید خواهند گفت که اونو خیلی زود از کار اخراج کردند. خواهند گفت که ماریا استعداد تبدیل شدن به ستاره‌ای بین‌المللی را نداشته. مادرش دچار اندوه خواهد شد، زیرا پولی را که انتظار داشت دریافت نکرده است.
البته ماریا در یکی از نامه‌هایش نوشته بود که برای آنها پول می‌فرستد، ولی ماموران پست آن را می‌دزدند. پدرش در بقیه مدت زندگی همان تکه کلام معروف خود را بر زبان خواهد آورد: می‌دانستم این گونه می‌شود. دوباره مجبور خواهد شد به فروشگاه پارچه برود و با صاحب آن ازدواج کند. آن هم پس از اینکه با هواپیما مسافرت کرده، پنیر سوئیسی خورده، زبان فرانسوی یاد گرفته و روی برف راه رفته است. ماریا احتمال ماندن را مورد بررسی قرار داد. جام‌های مشروبی که 1000 فرانک ارزش دارند. شاید زیاد طول نکشد. زیبایی همچون باد به سرعت از بین می رود. می تواند مدتی کار کند تا پول کافی به دست بیاورد و به دنیای واقعی بازگردد. با این تفاوت که این بار او قوانین را به دنیا تحمیل می کند. در این مورد هم مشکل عمده این بود که نمیدانست از کجا باید آغاز کند. به یاد آورد زمانی که در دیسکو کار می کرد، سیسی به جایی به نام روی دوورنه اشاره کرده بود، قبل از اینکه بهش بگوید که چمدانها را کجا بگذارد. ماریا به سوی تابلوی راهنمای شهر که برای جلوگیری از گم شدن گردشگران در اغلب خیابانها نصب شده بود رفت. یک طرف آن تابلو آگهی چسبانده بودند و در طرف دیگر نقشه شهر به چشم می‌خورد. مردی در کنار تابلو ایستاده بود. ماریا از او پرسید که آیا می‌دونه روی دوورنه کجاست؟ مرد نگاه عجیب غریبی به او انداخت و پرسید آیا واقعاً می‌خواهد به آنجا برود و یا منظورش این است که جاده منتهی به برن پایتخت سوئیس کجاست؟ ماریا پاسخ داد: نه، کوچه‌ایو که توی همین شهره میخوام. مرد نگاهی به سراپای ماریا انداخت و بدون اینکه حرفی بزند از آنجا دور شد. ماریا 15 دقیقه دیگر آنجا ماند. چیزی طول نکشید که به دلیل کوچک بودن مساحت شهر محل مورد نظر را روی نقشه یافت. ماریا به نقشه شهر خیره می‌نگریست و همراه نامرئی او هم ساکت بود. اما لحظاتی بعد به سخن آمد و دلیل آورد که توصیه او به دلیل رعایت مسائل اخلاقی نیست، بلکه جلوگیری از ورود به راهی بدون بازگشت است. ماریا هم به نوبه خودش دلیل آورد که اگر برای عزیمت از سوئیس قادر است پول به دست بیاورد، پس میتواند به راحتی از هر راهی که میرود سالم بیرون بیاید. در ضمن یادآور شد هیچ کدام از کسانی که در خیابان میبینند به آنچه دوست داشتند دست نیافتند. واقعیت زندگی همین بود. ماریا به دوست نامرئی خودش گفت: ما در دنیایی پر از اندوه زندگی میکنیم. میتونیم رویاهای مختلفی داشته باشیم، ولی سرنوشت خیلی خشن و بیرحمه. میخوای بگی که جامعه منو محکوم میکنه؟ نه. کسی توی زادگاه هم متوجه رفتار و کارام توی این کشور نخواهد شد، زیرا این دوره یه دوره کوتاهی از زندگی منه. دوست نامرئی لبخندی اندوهگین زد و رفت. ماریا به پارک رفت. بلیط قطار وحشت رو خرید و همچون دیگران سوار شد. وحشت کرد، فریاد زد. ولی خیلی زود متوجه شد که خطری او و سایر سرنشینان رو تهدید نمی‌کنه و این تنها نوعی بازی و سرگرمی است. در یک رستوران ژاپنی غذا خورد، هرچند نمی‌دانست چه می‌خورد. غذا بسیار گران قیمت بود، ولی ماریا قصد داشت ولخرجی کند. احساس خوشی داشت. دیگر مجبور نبود در انتظار به صدا درآمدن زنگ تلفن همراه بماند. مجبور نبود حساب پولهایی را که خرج می کند داشته باشد.
روز به پایان می رسید. ماریا به مؤسسه استخدام مانکن زنگ زد و از آنها به خاطر ترتیب دادن ملاقاتی چنان مفید و پربار سپاسگزاری کرد. به نظرش آمد که بهترین کار را انجام داده است. با خودش فکر کرد که اگر آنها واقعا به دنبال مانکن باشند، باز هم به او زنگ خواهند زد و اگر تحت چنین پوششی کار می کنند، برایش مشتری پیدا خواهند کرد. از روی پل گذشت. به اتاق کوچک خود قدم گذاشت و تصمیم گرفت حتی اگر ثروتمند هم بشود، تلویزیون نخرد و به برنامه‌های آن نگاه نکند. دلش می‌خواست در فرصت‌های پیش آمده تنها باشد و با خودش فکر کند، با استفاده از همه زمانهایی که در پیش دارد. از دفتر خاطرات ماریا همان شب همراه با یادداشتی که روی آن نوشته شده بود: زیاد امیدوار نیستم. من کشف کردم که چرا یه مرد به خاطر زنها پول پرداخت میکنه. اون میخواد که شاد باشه. مرد فقط برای ارضا شدن 1000 فرانک پرداخت نمیکنه، بلکه میخواد که خوشحال باشه. من هم همینو میخوام. همه مردم همینو میخوان. ولی هیچ وقت هیچ کس به چنین حسی دست پیدا نمیکنه. اگه یه زمانی تصمیم بگیرم که چیز بشم، حتی فکر کردم به چنین کلمه‌ای سخت و دشواره، چه برسه به اینکه اونو بنویسم. ولی مجبورم. اگه زمانی تصمیم بگیرم که یه فاحشه بشم، چه چیزی رو از دست میدم؟ شرافت؟ نجابت؟ احترام شخصی؟ وقتی که خوب به این موضوع فکر میکنم متوجه میشم که هرگز هیچ کدوم از این صفات رو نداشتم که بخوام از دست بدم. من دلم نمیخواست به دنیا بیام. هیچ وقت کسی رو پیدا نکردم که عاشق من باشه. همیشه خدا تصمیمات اشتباه گرفتم و امروز مجبورم که انتخاب برده زندگی بگذارم. روز بعد از مؤسسه به او زنگ زدن. آنها در مورد موضوع مطرح شده در ملاقات با مرد عرب و زمان برگزاری شوی لباس پرسیدند و دلیل پرسش خود را گرفتن کمیسیون ذکر کردند. ماریا پاسخ داد که همان مرد عرب با آنها تماس خواهد گرفت و بلافاصله به این نتیجه رسید که آنها در مورد روابط او و مرد عرب چیزی نمی‌دانند. به کتابخانه رفت و سراغ کتاب‌های مربوط به روابط جنسی را گرفت. تصمیم جدی گرفته بود که به اون کار بپردازه و در عین حال به خودش قول داده بود تنها برای 1 سال این شغل رو ادامه بده. در واقع با چنین کاری به صورت حرفه‌ای آشنایی نداشت. بنابراین مجبور بود اول چگونگی ارتباط با جنس مخالف، لذت بخشیدن و در ازای آن پول گرفتن رو یاد بگیره. مسئول کتابخانه به او گفت که تعداد کمی کتاب در این باره وجود دارد، زیرا آن کتابخانه دولتی است. ماریا ناامیدانه فهرست کتابها را گرفت. نگاهی به عنوان آنها انداخت. از شادی چیزی ننوشته بودند. تنها به برانگیختن مردان، ناتوانی جنسی و احتیاط پرداخته بودند و از چیزهایی نام برده شده بود که کمترین استفاده‌ای نداشت. ماریا در این حال می‌خواست در مورد سردمزاجی زنان نیز چیزهایی یاد بگیره، زیرا به خوبی می‌دانست تنها از طریق خود ارضا میشه، نه برقرار کردن ارتباط با مردان. لحظاتی بعد به این نتیجه رسید که نیازی به این مطالعه ندارد، زیرا در آن 1 سال فقط قصد داشت که کار کند. از مسئول کتابخانه سپاسگزاری کرد. از کنار فروشگاهی گذشت و بلافاصله برگشت و اولین سرمایه‌گذاری مربوط به کار خودش رو انجام داد. خریدن لباسی که هر بیننده‌ای رو برمی‌انگیخت. بعد از آن به جایی رفت که آن را روی نقشه پیدا کرده بود. روی دوبرنه.
در همسایگی همان رستوران ژاپنی بود که روز قبل در آنجا غذا خورده بود. کلیسایی در آن کوچه به چشم می‌خورد و تعداد زیادی فروشگاه ساعت که در ویترین‌هایشان ساعت‌های ارزان قیمت گذاشته بودند، همراه با دیسکوتک‌های مشهور سرتاسر کوچه را پوشش می‌دادند. البته در آن ساعت از روز همه آنها تعطیل بودند. بدون احساس خجالت 5 تا مجله پورنوگرافی برای مطالعه خرید. کمی در آنجا به سر برد تا شب فرا رسید و سپس دوباره به روی دوبرنو برگشت. به صورت اتفاقی به کلوب شبانه‌ای وارد شد که فضای برزیل را تداعی می‌کرد. شاید به دلیل نام آن بود، کوپا کابانا. هرگز چنان احساس خوشی در زندگی نداشت. شاد بود و احساس می‌کرد تجربه‌ای بسیار با ارزش کسب کرده است. صاحب کلوب در پشت پیشخوان لیوان می‌شست. با دیدن ماریا با لحنی که به صورت سوالی نبود گفت: به دنبال کار می‌گردی؟ چند میز و چندین مبل چسبیده به دیوار و یک پیست رقص در آن کلوب به چشم می‌خورد. همه چیز طبیعی به نظر می‌رسید. صاحب کلوب ادامه داد: برای کار کردن اینجا باید اجازه‌نامه رسمی داشته باشی. برای کار کردن اینجا باید اجازه‌نامه رسمی داشته باشی. ماریا اجازه‌نامه را نشان داد و لحن مرد آرامتر شد. تجربه داری؟ دخترک نمیدانست چه بگوید. اگر پاسخ مثبت میداد ممکن بود مرد بپرسد که در کجا کار میکرده و اگر پاسخ منفی میداد ممکن بود استخدام نشود. به خاطر همین گفت: در حال نوشتن کتاب هستم. مرد میدانست که او دروغ میگوید ولی وانمود میکرد که حرفهایش را قبول دارد. قبل اینکه تصمیم بگیری با یکی از دخترایی که اینجا کار میکنه حرف بزن. هر شب حداقل 6 تا دختر برزیلی تو این کلوب جمع میشن و کار میکنن و تو میتونی در مورد شرایط کار از اونا سوال بپرسی. ماریا میخواست بگوید به توصیه‌های دیگران اهمیت نمیدهد ولی مرد اون را تنها گذاشته و رفته بود بدون اینکه حتی یک لیوان آب تعارف کند. دختران به تدریج وارد می شدند. صاحب کلوب با آنها توصیه کرد که با ماریا حرف بزنند ولی انگار هیچ کدام از آنها حوصله انجام دادن این کار را نداشتند. بعد از مدتی صدای موسیقی بلند شد. چند ترانه برزیلی نواخته شد. آنجا کوپا کابانا بود. دختران دیگری که ظاهرشان نشان میداد آسیایی هستند وارد شدند. بعد از آنها نیز دختران دیگری آمدند که انگار از اهالی کوهستان‌های پربرف و زیبای حومه ژنو بودند. سرانجام پس از 2 ساعت انتظار کشیدن، تشنگی، دود کردن سیگار و فکر کردن به این که چرا با آنجا آمده و تصمیم اشتباه گرفته و خشمگین از بی‌تفاوتی صاحب کلوب و سایر دختران، یک دختر برزیلی نزد ماریا آمد. چرا اینجا رو انتخاب کردی؟ ماریا می توانست باز هم در مورد نوشتن کتاب حرف بزند یا همان کاری را انجام دهد که در مورد کورت‌ها یا خوان میرو کرده بود، یعنی واقعیت را بگوید. به خاطر اسمش نمیدونستم از کجا باید شروع کنم. راستش الانم نمیدونم که میخوام شروع کنم یا نه. به نظر میرسید که دخترک از صراحت لهجه ماریا دچار شگفتی شده باشد. جرعه‌ای از مشروبی که شباهت زیادی به ویسکی داشت نوشید. به موسیقی برزیلی گوش داد و در مورد احساس غربت حرف زد. دخترک که متوجه شد ماریا هنوز قصد رفتن ندارد بهش گفت: اینجا باید از 3 تا قانون پیروی کنی. اولیش این که
عاشق کسی که با اون کار میکنی یا باهاش نزدیکی میکنی نشی. دوم اینه که به وعده ها و قول های کسی اعتماد نکنی و همیشه پول رو اول بگیری. سومیش هم اینه که مواد مخدر مصرف نکنی. مکسی کرد و سپس افزود: از همین حالا شروع کن. اگه امروز بدون پیدا کردن مشتری به خونه بری، حتما در مورد تصمیمی که گرفتی دوباره و با دقت بیشتری فکر خواهی کرد و فکر میکنم دیگه جرأت برگشتن به این مکان رو نداشته باشی. ماریا تنها انتظار داشت با کسی مشورت کند که اطلاعاتی در مورد امکان انجام دادن این کار به او بدهد. ولی پس از حرف زدن با دخترک دریافت احساسی به او القا شده که مجبور است هرچه زودتر تصمیم بگیرد. احساس ناامیدی. خیلی خوبه. همین امروز شروع میکنم. به دخترک اعتراف نکرد که در اصل از روز گذشته شروع کرده است. صاحب کلوب که معلوم شد میلان نام دارد نزد ماریا آمد. لباس زیر داری دختر خوشگل؟ هرگز کسی چنین سوالی از ماریا نپرسیده بود. نه دوستان پسرش و نه دوستان دختر. نه مرد عرب و نه حتی غریبه ها. ولی انگار زندگی کردن در آن سرزمین به این شکل بود. مستقیم بر سر اصل مطلب رفتن. زیرپوش آبی روشن پوشیدم. فردا ست مشکی و جوراب ساق بلند بپوش. یکی از قوانین اینجا درست لباس پوشیدنه. میلان با توجه به تازه کار بودن ماریا بدون از دست دادن فرصت سایر قوانین رو هم براش شرح داد. کوپاکابانا باید مکانی آبرومند باشه، نه فاحشه خونه. مردا و پسرای جوان به اینجا میان و انتظار دارن دختر یا زن بدون همسر و همراه پیدا بکنن. اگه از جمله مشتریان ویژه‌مون محسوب نشن و معشوقه مخصوص خودشون رو نداشته باشن، به سمت یکی از دخترای حاضر در اونجا میان و اصولاً میپرسن که چیزی برای خوردن یا نوشیدن میخواد یا نه. اون دختر میتونه به اون سوال پاسخ مثبت یا منفی بده. در این حال بیشتر از یه بار پاسخ منفی دادن مجاز نیست. اگه پاسخ مثبت باشه میتونه یه نوع کوکتل میوه انتخاب بکنه که در اصل از بقیه نوشیدنی‌ها گرونتره. اینجا نوشیدن مشروب الکلی مجاز نیست و ما اجازه نمیدیم که مشتری در مورد انتخاب نوشیدنی نظر خودش رو تحمیل کنه. دعوت احتمالی برای رقصیدن باید و حتما پذیرفته بشه. معمولا مشتریایی که به اینجا میان شناخته شدن. همشون رو میشناسیم، ولی در مورد مشتریای ویژه هیچ محدودیتی نیست. بعد اینم بگم راستی مامورای بهداشت هر ماه برای گرفتن خون و به منظور آزمایش سلامتی دخترامون به کوپاکابانا میان تا مانع سرایت بیماری‌های جنسی و مقاربتی به دیگران بشن. یادت باشه از داروهای ضد بارداری حتما استفاده کنی چون اجباریه. هرچند برای کنترل حسن انجام این کار مسئولی وجود نداره، ولی یادت باشه هیچ وقت نباید رسوایی به بار بیاری. میلان ازدواج کرده بود و پدر خانواده بود. نگرانی زیادی در مورد نحوه اداره کوپاکابانا، آبروی خانوادگی و نام نیک محل کار خود داشت. اون توضیحات دیگری نیز داد. بعد از تموم شدن رقص همه سر میزشون برمیگردن. مشتری برای اینکه حرفی بزنه دختر رو به هتل محل اقامت خودش دعوت میکنه. قیمت قبول کردن دعوت $350 که $50 اون به عنوان پول میزه که اون مال منه. اینم بدون این شغل کاملا قانونیه و مجوز قضایی داره از دادگاه. هیچ کس اونا رو بعداً به خاطر از دست دادن پرده بکارت دخترها و زنها برای رسیدن به اهداف سودجویانه محاکمه و متهم نمی‌کنه.
ماریا کوشید اعتراض کند. ولی من 1000 فرانک گرفتم برای... صاحب کلوب که میخواست بره با شنیدن حرفهای ماریا ایستاد. دختر برزیلی که طرف مشورت آنها بود بلافاصله دخالت کرد و گفت شوخی میکنه. بعد به ماریا نزدیک شد و با زبان پرتغالی و با لحنی خوشاهنگ گفت این کلوب گرونترین مکان تفریحی تو ژنوه. دیگه هیچ وقت همچین ادعایی نکنی یا. اون قیمت این چیزا رو میدونه. خیلی خوب میدونه که هیچ کس برای خوابیدن با یه زن 1000 فرانک نمیده. البته به غیر از مشتریای ویژه. تازه به شرطی که حالا یکی خوش اقبال و ماهر باشه. نگاه میلان که از اهالی یوگسلاوی بود و در مدتی بیشتر از 20 سال در آن مکان زندگی میکرد، هر گونه تردید در سخنان دخترک را از بین میبرد. صاحب کلوب با قاطعیت گفت قیمت 350 فرانکه. ماریا تحقیر شده جمله او را تکرار کرد. بله، 350 فرانک. چگونه این اتفاقها رو میشه توجیه کرد؟ نخست رنگ لباسهای زیر را میپرسند و بعد قیمت بدن را تعیین میکنند. وای بر چنین بندگانی و نفرین خداوند بر آنها. ماریا برای فکر کردن فرصتی نیافت، زیرا میلان قوانین دیگری را نیز خاطر نشان کرد. اینم بگم کسی نباید دعوت به خونه یا هتل‌های کمتر از 5 ستاره رو قبول کنه. اگه مشتری جایی برای بردن دختر نداشته باشه، میشه بهش پیشنهاد داد که به یه هتل تو همین نزدیکی کوپاکابانا برن. البته همیشه با تاکسی باید برن، چون بقیه زنای ساکن در روی دوبرنه نباید قیافه مشتری و دختر رو ببینن. ماریا این بخش از سخنان میلان را نپذیرفت. میدانست دلیل واقعی این پنهانکاری ترس از رفتن به کلوبی دیگر و دارای شرایط بهتر است. ولی افکار خود را بر زبان نیاورد، زیرا در بحث مربوط به قیمت نتیجه اظهار نظر شخصی خودش را دیده بود. یه بار دیگه تکرار میکنم، باید رفتارت مثل رفتار پلیس ها تو فیلم ها باشه. یعنی موقع کار کردن اصلا نباید مشروب بخوری. فهمیدی؟ خب من دیگه میرم. کارت از چند دقیقه دیگه شروع میشه. دختر برزیلی به زبان پرتغالی به ماریا گفت ازش تشکر کن. ماریا سپاسگزاری کرد. میلان لبخند زد و دوباره به پند و اندرزهایش اینطوری ادامه داد. راستی یه چیزی رو فراموش کردم بگم. از زمانی که سفارش نوشیدنی میدی تا هنگام خروج نباید بیشتر از 45 دقیقه طول بکشه. توی سوئیس هر جا بری ساعت میبینی. بنابراین همه مردم ساکن توی این کشور، حتی اهالی یوگسلاوی و برزیل هم یاد میگیرن که به وقت و زمان احترام بذارن. یادت باشه که من شکم بچه هام رو با پولی که از این راه و از طریق امثال تو به دست میارم سیر میکنم. در همان حال که قوانین را یادآوری میکرد، یک لیوان آب معدنی لیمویی و گازدار به ماریا داد و به این ترتیب به راحتی از تعارف کردن یک لیوان جین صرف نظر کرد. کلوب به تدریج پر می شد. مردان به داخل می آمدند، به اطراف نگاه می کردند، جایی را انتخاب کرده و می نشستند. چند لحظه بعد دختران از آنها می رفتند و انگار سالها با یکدیگر آشنایی دارند، به منظور گذراندن وقت با هم اختلاط و یا به قولی لاس می زدند. هر بار که یکی از مردها دختری را انتخاب می کرد، ماریا نفسی به راحتی می کشید. احساس آرامش داشت. شاید به این دلیل که در سوئیس به سر می برد. شاید به این دلیل که امیدوار بود دیر یا زود رویداد خوشایندی را شاهد باشد. شاید به دلیل احتمال یافتن شوهری مناسب، همان گونه که در رویاهایش می دید.
شاید به این دلیل که برای نخستین بار از محل اقامت خود خارج شده و به جایی قدم گذاشته بود که موسیقی گوش میداد و حرفهایی را به زبان پرتغالی میشنید. شاید به این دلیل که با دختران حاضر در کوپاکابانا هموطن بود. میخندید، کوکتل میوه میخورد و سرگرم میشد. هیچ کدام از دخترها برای آشنایی با ماریا و یا آرزوی موفقیت برای او نزدش نیامدند. احتمالاً امری عادی به نظر می رسید، زیرا برای آنان رقیبی جدی به حساب می آمد. ماریا به جای ناامید شدن احساس غرور کرد. انگار در حال هجوم و مبارزه بود. هنوز خود را زندانی و اسیر به شمار نمی آورد، زیرا هر لحظه که اراده می کرد می توانست به راحتی در را بگشاید و از آنجا برود. همواره به خاطر می آورد که شهامت وارد شدن به جایی مثل کوپاکابانا، شهامت معامله و بحث کردن بر سر چیزهایی را داشته است که در زندگی گذشته جرأت نمی کرد حتی با آنها فکر کند. او قربانی سرنوشت نبود. البته خطرات زیادی در پیش داشت، چون می‌خواست به ورای محدودیت‌ها سفر کند و با پدیده‌هایی به سر ببرد که روزگاری در سکوت و در لحظه‌های سرشار از بی‌حوصلگی دوران سالخوردگی همراه با احساس غم غربت آنها را دوباره به یاد بیاورد. تردیدی نداشت که هیچ کس به سراغش نخواهد آمد و در نتیجه روز بعد جرأت نخواهد کرد به کوپاکابانا بیاید. در آن لحظات متوجه شد که 1000 فرانک برای یک شب شاید تنها یک بار در زندگی صورت واقعیت به خود بگیرد. انگار خریدن بلیت بازگشت به برزیل راه حل بهتری است. به منظور گذراندن زمان به محاسبه پرداخت که به هر دختر در هر روز چه مبلغی میرسد. اگر آنها بتوانند روزی 3 بار با مردی بیرون بروند، دستمزد آنها تقریباً در هر 4 ساعت معادل 2 ماه کار در فروشگاه پارچه است. یعنی در یک روز معادل 2 ماه حقوق در فروشگاه پارچه. چقدر؟ خودش در یک شب 1000 فرانک به دست آورده بود، ولی شاید این یه اتفاق باشه. در این حال اون چه یه فاحشه معمولی به دست میاره بسیار بیشتر از پولیه که میتونم با تدریس زبان فرانسه تو برزیل به دست بیارم. تنها نیاز به حضور تو این کلوب رقصیدن و ایجاد ارتباطه. حتی حرف زدن هم ضرورتی نداره. به رشته افکارش نظم بخشید. پول یکی از دلایل به حساب می آمد، ولی در عین حال همه چیز بود. شاید سرگرم کردن زنان و مردان خوشگذران دلیل دیگری باشد. شاید دنیا با آنچه در مدرسه به ماریا یاد داده بودند تفاوت زیادی دارد. اگر از داروی ضد بارداری استفاده کند خطری ندارد. احتمالاً از هموطنان آشنا نیز کسی با آنجا نمی آمد تا او را بشناسد و آبروریزی کند. البته به استثنای کسانی که دوست داشتند به هر جا سر بزنند و کسب خبر کنند. ولی اهالی برزیل معمولاً سر زدن به فروشگاه‌ها رو دوست دارند. آن هم در میامی یا پاریس. 900 فرانک سوئیس در روز. 5 روز در هفته. چه بخت و اقبال مساعدی. پس چرا آن دخترها در کوپاکابانا وقتشون رو تلف میکنند؟ اونا میتونن تو مدتی کمتر از 1 ماه پول کافی برای بازگشت به برزیل و خریدن خونه برای مادرشون رو به دست بیارن. شاید هم تازه کارن. شاید. ماریا از فکر کردن به آخرین جمله ترسید. ولی سرانجام فکر کرد و به زبان آورد. شاید این کار رو دوست دارم. تشنه شد. میخواست مشروب بنوشد.
مردی تقریباً 30 ساله با لباس مخصوص یکی از شرکت‌های هواپیمایی در برابرش ظاهر شد. مشروب می‌خوری؟ انگار دنیا وارد قلب کوچک ماریا شد. احساس کرد روح از بدنش خارج می‌شود و از بالا به جسمش می‌نگرد. چیزی نمانده بود از شدت شرم بمیرد، ولی برای تسلط بر خود و جلوگیری از رنگ پریدگی چهرهش دست به مقاومتی بی‌نظیر زد. با تکان دادن سر به پیشنهاد مرد پاسخ مثبت داد. لبخند زد و دریافت که زندگی از آن لحظه به بعد برایش متفاوت خواهد بود. کوکتل میوه، لبخند، گفتگو. اینجا چی کار میکنی؟ خیلی سرده مگه نه؟ من این موسیقی رو دوست دارم. من گروه آبا رو ترجیح میدم. مردم سوئیس خیلی خونسردن. اهل برزیل هستی؟ برام از سرزمین حرف بزن. کارنامه‌ام دارین؟ دخترای برزیل زیبان مگه نه؟ لبخند، سپاسگزاری از تصادفات، تظاهر کردن به کمرویی، دوباره رقصیدن ولی هنگامی که به میلان نگریست دید که سرش را می‌خاراند و به ساعت اشاره می‌کند. رایحه ادکلن از مرد به مشام می‌رسید. از آن به بعد لازم بود به استشمام بوهای متفاوت عادت کند. خوشبختانه بوی ادکلن قابل تحمله. دست در دست می‌رقصند. یک کوکتل میوه دیگر. زمان به سرعت می‌گذرد. مگه نگفته بود 45 دقیقه؟ به ساعت نگاه می‌کند. مرد می‌پرسد که آیا در انتظار کسی است؟ و ماریا پاسخ می‌دهد که دوستانش تا ساعت دیگر به آنجا می‌آیند. مرد از ماریا دعوت می‌کند که به بیرون بروند. به هتل. 350 فرانک. بعد از سکس ماریا دوش می‌گیرد. مرد نگاهی عجیب و غریب به او می‌اندازد و به او می‌گوید که هرگز قبل از این کسی این کار را نکرده بود. او دیگر ماریا نیست. فرد دیگری به جسم او وارد شده است که احساس خاصی ندارد، بلکه مراسمی را به صورت خودکار و یا شاید ناخودآگاه انجام می‌دهد. انگار یک هنرپیشه است. میلان همه چیز رو گفت، غیر از نحوه خداحافظی کردن از مشتری. ماریا از او سپاسگزاری می‌کند. دلش می‌خواهد به محل اقامتش بازگردد. ولی به یاد می‌آورد که باید به کوپاکابانا برود تا 50 فرانک اضافی را به میلان تحویل دهد. یک کوکتل دیگر. پرسش‌هایی درباره برزیل. هتل. یک بار دیگر دوش گرفتن. و این بار بدون شرح به کوپاکابانا باز می‌گردد. صاحب آن مکان کمیسیون خود را می‌گیرد و به او توصیه می‌کند به خانه برود، زیرا آن روز مشتری زیادی به آنجا نمی‌آید. با تاکسی نمی‌رود. پیاده از روی دوورنه خارج می‌شود. همه دیسکوها را از نظر می‌گذراند. به ساعت‌های پشت ویترین فروشگاه‌ها و کلیسایی می‌نگرد که در گوشه‌ای بنا شده و تعطیل است. همیشه تعطیل است. هیچ کس به او نگاه نمی کند. درست مثل همیشه. تندتر می رود تا احساس سرما نکند. نمی گرید. به پولی که به دست آورده فکر نمی کند. انگار در لحظاتی بحرانی به سر می برد. عده‌ای از مردم به دنیا می آیند تا با زندگی مبارزه کنند. این هم نوعی زندگی است. ماریا یکی از این افراد به شمار می آید. می کوشد به آنچه روی داده فکر کند. همان روز شروع کرده. ولی در عین حال فکر می کند که یک حرفه‌ای پرتجربه است. از خودش رضایت کامل دارد. خوشحال است که نترسیده و
فرار نکرده. باید تصمیم بگیرد که آیا می‌خواهد ادامه بدهد یا نه. اگر ادامه بدهد خیلی خوب می‌شود. چیزهایی به دست می‌آورد که هرگز نداشته. هرگز. ولی زندگی به ماریا با سرعت می‌آموزد که در مبارزه برای بقا تنها کسانی زنده می‌مانند که قوی‌تر هستند. برای قوی‌تر شدن باید خیلی تلاش کرد. راه دیگری وجود ندارد. از دفتر خاطرات ماریا 1 هفته بعد. من جسمی نیستم که روح دارد. روحی هستم که قسمتی از آن مرئی است و میتوان اون رو جسم نام نهاد. در طول روزهای اخیر برخلاف تصور روحم حضوری مؤثر و مستمر داشته. چیزی به هم نمی گفت. ازم انتقاد نمی کرد. شکایتی نداشت و ناراحتم نبود. فقط به من نگاه می کرد و ناظر اعمالم بود. امروز تازه متوجه شدم که چرا این اتفاق می افته. من مدت زیادیه که به چیزی به اسم عشق دیگه فکر نمی کنم. انگار این احساس از من فرار میکنه. انگار دیگه برام اهمیتی نداره. در این حال اگه به عشق فکر نکنم روز دوم که به کوپاکابانا رفتم حاضرای اونجا به من احترام زیادی میگذاشتن. از واکنش اونها فهمیدم که دخترای زیادی تنها برای یه شب به اونجا میان و بعد دیگه قادر به ادامه کار نیستن. کسی که کار رو ادامه میده نشون میده که میتونه به خوبی مشکلاتش رو بفهمه و راه حل‌های مناسبی براش پیدا بکنه. شاید هم نشون میده که بدون داشتن هیچ دلیل موجهی این روش رو برای زندگی کردنش انتخاب کرده. نمیدونم. همه مردم دنیا نیاز به پول دارند، ولی همه مردم دنیا زندگی کردن در حاشیه را انتخاب نمی کنند. ماریا روشی را برگزیده بود که برای کسب تجربه مفید بود. واقعاً شهر پر از فرصت‌های گوناگون به منظور کسب تجربیات تازه و مفید بود. مثلا رفتن به اسکی، قایقرانی در دریاچه. ولی ماریا هرگز اهمیتی به انجام دادن این کارها نشان نمیداد. زندگی او همراه با یأس و حرمان همیشگی شده بود. نه، هیچ یک از پاسخها واقعی و درست نبود. بهتر بود همه چیز را فراموش کند و به همان روش برگزیده ادامه دهد. با سایر فاحشه‌ها و حتی زنان متفاوتی که در طول زندگی با آنها مواجه شده بود، مشترکات بسیاری داشت. در عین حال ازدواج کردن و تشکیل خانواده دادن تنها رویای مشترک همه آنها بود. کسانی که چنین رویایی نداشتند تنها 2 گروه بودند. یا شوهر داشتند و یا به تازگی طلاق گرفته بودند. ماریا موضوع تازه‌ای رو برای اندیشیدن انتخاب کرد. چرا سایر دختران همکارش این کار رو انتخاب کردند؟ حرف تازه‌ای نشنید و دلایل مناسبی نیافت. از پاسخهای دریافت شده فهرستی به شرح زیر تهیه کرد. 1. مجبورند به شوهرانشون در تامین هزینه خانواده کمک کنند. چه خوب؟ حسادت‌ها چی میشه؟ اگه یکی از دوستان شوهرش نزد اون بیاد چی؟ جرأت نکرد بیشتر از اون به این موضوع فکر کنه. 2. خریدن خانه برای مادرانشون. همون بهانه ماریا که به نظر معقول می اومد و در عین حال بهانه‌ای مشترک بود. 3. کسب درآمد به منظور تهیه بلیت بازگشت.
دلایلی که کلمبیایی ها، تایلندی ها و برزیلی ها می آوردن و هرچند بارها چنین پولی رو به دست آورده بودند ولی همه رو خرج کرده بودند. در واقع می ترسیدند به رویاهایشان واقعیت ببخشند. 4. لذت بردن. با شرایط اجتماعی سازگار نبود. اونا یعنی دروغ می گفتن؟ 5. کار دیگری بلد نبودند. این هم دلیل مناسبی نبود. در سوئیس کار خیلی زیاد بود. زنها میتونستن به عنوان نظافتچی، راننده، آشپز و غیره تو اون کشور کار کنن. عاقبت چون دلایل مناسب رو نیافت، دست از تلاش و فکر کردن برداشت. حق با میلان بود. هرگز کسی به ماریا پیشنهاد پرداخت 1000 فرانک برای گذراندن چند ساعت نکرد. از سوی دیگر کسی در هنگام پرداخت 350 دلار چانه نمیزد و اعتراض نمی کرد. انگار همه از میزان دستمزدها آگاهی داشتند و اگر در مورد مبلغ سؤالی می‌پرسیدند به منظور تحقیر کردن دختران بود. یکی از دخترها گفت: فاحشه‌گری با تجارت‌های دیگه متفاوته. تازه‌کارا مبلغ بیشتری از با تجربه ها به دست میارن. بنابراین همیشه باید طوری وانمود کنی که انگار تازه کار هستی. ماریا هنوز نمیدانست مشتری ویژه به چه کسی اطلاق میشه. تنها شب نخست ورود به این مورد اشاره شده بود ولی پس از آن کسی حرفی نزده بود. دخترک به تدریج ترفندهای مهم مربوط به اون حرفه رو یاد گرفت. سوال نکردن، لبخند زدن، تا حد امکان کمتر حرف زدن و خارج از کوپاکابانا با کسی قرار ملاقات نگذاشتن. مهمترین نکته را از یک فیلیپینی به نام نیاه شنید. باید توی رخت خواب زیاد آه و ناله کنی. این کار باعث میشه که مشتری دائمی به دست بیاری. چرا؟ مگه اونا فقط برای ارضا شدن و شاد شدن پول نمیدن؟ نه، اشتباه میکنی. مرد تو لحظه ایجاد ارتباط و سکس احساس مردانگی نمیکنه اصلا. فقط زمانی این احساس بهش دست میده که بتونه زنی رو ارضا بکنه. مردی که بتونه به یه فاحشه لذت بده اون وقته که احساس مردانگی میکنه. اینو یادت نره ماریا. 6 ماه به این ترتیب گذشت. ماریا همه روش‌های مربوط به اون حرفه رو به خوبی یاد گرفته بود. کوپاکابانا گرانترین مکان موجود در روی دوبرنه به حساب می آمد. مشتریان آن کلوب از مدیران و رؤسای مؤسسات مهمی بودند که اگر دیر به خانه می رفتند کسی به آنها اعتراض نمی کرد. زیرا می توانستند بهانه بیاورند که با مشتریان مهمی شام می خوردند. در عین حال ساعت صرف شام هرگز از 11 شب فراتر نمی رفت. فاحشه های آن محله بین 18 تا 22 ساله بودند. 2 تا 4 سال در روی دوبرنه کار می کردند و سپس افراد جوانتر جایگزین آنها می شدند. فاحشه های سابق به محله دیگری به نام فیون می رفتند. بعد از آن به ژنیوم نقل مکان می کردند و همزمان با افزایش سن مبلغ کمتری هم به دست می آوردند. حرفه آنها معمولاً در تروپیکال کستاسی به پایان می رسید. در آن مکان زنهای دارای سنین بالاتر از 30 پذیرفته می شدند. در واقع درآمد کسب شده در آن محله تنها برای مخارج روزانه، اجاره اتاق و خریدن یک بطری شراب ارزان قیمت کفایت می کرد. ماریا با مردان زیادی همخوابه شد. هرگز به سن و سال آنها و لباسهایی که می پوشیدند اهمیت نمی داد. پاسخ مثبت یا منفی او معمولاً به رایحه ادکلن آنها بستگی داشت.
مخالفتی با سیگار کشیدن آنها نداشت، ولی از کسانی که عطر ارزان قیمت می‌زدند متنفر بود. این بیزاری شامل کسانی که بدنشان را نمی‌شستند یا روی لباسهایشان بالا می‌آوردند نیز می‌شد. کوپاکابانا کلوب آرامی بود. سوئیس بهترین کشور دنیا برای کار به عنوان فاحشه به حساب می‌آمد. البته به این شرط که داوطلب اجازه کار و اقامت داشته باشد و حق بیمه خود را ماهانه و به طور مرتب بپردازد. میلان زندگی آرامی داشت، ولی پیوسته تکرار می‌کرد که دوست ندارد فرزندانش تصویر او را در روزنامه‌ها به دلیل وقوع یک رسوایی ببینند. او در هنگام رسیدگی به اوضاع جاری و بستن قرارداد با افراد تازه کار حتی از پلیس هم بیشتر سختگیری می‌کرد و ماریا پس از پشت سر گذاشتن سختی‌های شب اول و دوم متوجه شد که برای موفق شدن در این حرفه نیز باید همچون سایر کارها تلاش کرد و به منظور بیرون راندن رقبا و پیروز شدن بر آنها باید به مبارزه پرداخت. بیشتر فاحشه‌ها اعتقادات مذهبی خود را از دست نمی‌دهند و برای شرکت در مراسم مذهبی روزهای یکشنبه به کلیسا می‌روند. ماریا روزهای یکشنبه بیشتر از هر روز دیگری در هفته به سراغ دفتر خاطرات خود می‌رفت. نمی‌خواست روحیه خود را از دست بدهد. در آن مدت کشف مهم دیگری کرد. از هر 5 مشتری که به سراغ او می‌آمدند، 1 نفر فقط می‌خواست حرف بزند و درد دل کند. آن افراد هزینه معمول و پول هتل را می‌پرداختند، ولی هنگامی که ماریا می‌خواست لباسهایش را بیرون بیاورد، به او اطلاع می‌دادند که نیازی به این کار نیست. آنها از مشکلات کاری، همسر خیانتکار، احساس تنهایی و نداشتن همصحبت که ماریا به خوبی با این درد آشنا بود، حرف می‌زدند. این امر در ابتدا شگفتی ماریا را برمی‌انگیخت. روزی همراه با مردی فرانسوی که مقام مهمی داشت به هتل می‌رفت. آن مرد مسئول کشف استعدادهای درخشان در امور اجرایی بود. همان مرد فرانسوی به ماریا گفت: میدونی تنها ترین فرد دنیا کیه؟ نه. مدیری که مقام مهمی داره، درآمد زیادی داره، مورد اعتماد مقامات بالاتر و پایین ترشه، خانواده خوشبختی داره که همراه اونا برای گذراندن تعطیلات آخر هفته به سفر میره، به بچه‌هاش در انجام دادن تکالیف مدرسه کمک میکنه و تازه یه روز یه فردی بهش پیشنهاد میکنه که آیا میخوای شغل خودتو عوض کنی و 2 برابر مبلغی که میگیری به دست بیاری؟ مرد فرانسوی نفسی تازه کرد و ادامه داد: ولی چرا مردی که به ظاهر همه چیز داره و باید احساس خوشبختی کنه تنها ترین فرد دنیاست؟ چون کسی رو نداره که بتونه باهاش حرف بزنه و درد دل کنه. نمیتونه به همکاراش بگه که پیشنهاد شغل مهمتری بهش داده شده، چون همه اونها سعی میکنن به نوعی اونو متقاعد کنن که همونجا بمونه. نمیتونه با همسرش که سالها به کار کردن شوهرش تو اون شغل عادت کرده حرف بزنه، چون زنها همیشه به امنیت شغلی اهمیت میدن و از خطر کردن و ریسک گریزان و فراری هن. با هیچ کس نمیتونه حرف بزنه و در حالی که باید مهمترین تصمیم زندگی خودشو بگیره، کسی نیست که توصیه‌های لازم رو به اون بکنه. دختر جان، تو میتونی احساسات چنین مردی رو درک بکنی؟ نه، او تنها ترین فرد دنیا نبود. تنها ترین فرد دنیا را ماریا به خوبی می شناخت. خودش بود. با این حال به امید اینکه بتونه انعام خوبی دریافت کنه، مجبور بود با گفته‌های مشتری موافق باشه. همین اتفاق نیز افتاد.
از آن به بعد متوجه شد که برای برطرف کردن فشار عظیم روحی مشتریانش باید به حرفهاشون گوش بده و با آنها همدردی کنه. زیرا کیفیت خدمت رسانی به آنها را بالا می برد و می توانست پول بیشتری به دست بیاورد. هنگامی که فهمید برطرف کردن فشارهای روحی و روانی بسیار مؤثرتر و مفیدتر از برطرف کردن فشارهای جسمی است، باز هم به کتابخانه رفت. این بار برای گرفتن کتاب‌هایی در مورد مسائل و مشکلات زناشویی، روانشناسی و سیاسی. مسئول کتابخانه که تصور می‌کرد مشتری جوان او دست از فاحشه‌گری برداشته و افکار خود را روی مسائل مهمتری متمرکز کرده، بسیار خوشحال شد. ماریا روزنامه‌ها و مجلات زیادی را مورد مطالعه قرار داد و حتی خبرهای اقتصادی آنها را نیز خواند. زیرا اغلب مشتریانش مدیران و رؤسای شرکت‌های مهم بودند. به مطالعه کتاب‌ها و مقالاتی در مورد نحوه رسیدگی به خویشتن پرداخت. زیرا همه انتظار داشتند پند و اندرز بشنوند. در مورد هیجانات انسانی مقاله خواند. زیرا عده‌ای به دلیل فقدان این هیجانات دچار آزردگی می‌شدند. ماریا یک فاحشه متفاوت و قابل احترام بود. در پایان 6 ماه کار، مشتریانی بزرگ، دائمی و وفادار داشت و همین امر حسادت دیگران را برانگیخت. البته تحسین مشتریان را نیز به دنبال داشت. چیزهای زیادی را در آن مدت یاد گرفته بود. از مشتریانش می‌خواست که از کاندوم استفاده کنند. برای دریافت انعام مناسب بیشتر از همیشه از خود صداهایی ناشی از رضایت در می آورد و به لطف نصیحت‌های نیاه هر آه و ناله اضافی 50 فرانک مزد برایش به همراه داشت. پس از بلند شدن از رخت خواب دوش می گرفت تا آرامش روحی خودش را به دست بیاورد. ولی هرگز بوسه‌ای به کسی نمی‌داد. نیاه به او گفته بود که بوسه ویژه عشق زندگی انسان است و می‌تواند همچون داستان زیبای خفته زن را از خواب بیدار کند و به دنیای پریان ببرد. هیچ لذتی از همبستر شدن و سکس نمی‌برد. برای یادگیری بیشتر به استودیوهای فیلمبرداری رفت که فیلمهای ممنوعه می ساختند. می خواست سرآمد همگان باشد. البته کارهای زیادی را یاد گرفت ولی هرگز از آنها استفاده نکرد. میلان همیشه از حضور ماریا در کوپاکابانا اظهار رضایت و احساس خوشحالی می کرد. دخترک هر شب لااقل 3 مشتری برای میخانه به تور میزد. در پایان آن 6 ماه ماریا 60,000 فرانک سوئیس در بانک پسنداز داشت. در رستوران‌های گران قیمت غذا می‌خورد. برخلاف قولی که به خود داده بود، یک تلویزیون رنگی خرید، ولی هرگز آن را روشن نمی‌کرد. فقط دوست داشت یکی داشته باشد. به نقل مکان به محلی بهتر برای زندگی فکر می‌کرد. به راحتی قادر به خریدن کتاب بود. ولی با این حال همیشه به همان کتابخانه دولتی می‌رفت که پل ارتباطی بین دنیای او و دنیای واقعی بود. دلش می‌خواست با مسئول کتابخانه حرف بزند. مسئول کتابخانه تصور می‌کرد ماریا عشقی تازه یا شغلی مناسب پیدا کرده است و از این بابت خوشحال بود. او هرگز چیزی در این مورد از ماریا نمی‌پرسید. شاید به این دلیل که مردم سوئیس خجالتی و خوددار هستند. البته این یک دروغ بزرگ است، زیرا ماریا می‌دانست که آنها در کوپاکابانا و در بستر افرادی پررو، شاد و دارای صفاتی همچون سایر مردم دنیا هستند. از دفتر خاطرات ماریا در یک بعد از ظهر گرم یک شنبه. همه مردا، چه بالا دست چه پایین دست،
چه مغرور چه افتاده، چه خوشمشرب و چه گوشه‌گیر دارای صفات مشترکی هن. مشترک و ویژه. اونها با احساس وحشت به کلوب میان. کسایی که تجربه زیادتری دارن سعی میکنن با بلند حرف زدن وحشت و ترس خودشون رو پنهان کنن. کسایی که دارای امیال سرکوب شده هستن نمیتونن این ترسشون رو پنهان کنن. بنابراین مشروب میخورن تا با توسل به این ترفند از میزان ترسشون کم کنن. شک ندارم که بجز تو این مورد استثنایی و نادر، شاید در مورد مشتریای ویژه که هنوز میلان اجازه نداده اونها رو بشناسم، به نظر من تقریبا همگی ترس و وحشت دارن. وحشت از چی؟ در واقع من باید از ترس بر خودم بلرزم، چون من با اونها بیرون میرم. به مکانهای ناشناخته قدم میذارم. قدرت دفاع از خودم رو ندارم و سلاحی هم با خودم نمیبرم. ولی مردا دارای روحیات عجیب غریبی هستن. نه تنها کسایی که به کوپاکابانا میان، بلکه همه مردایی که تا حالا دیدم. اونا میتونن بزنن، فریاد بکشن، تهدید کنن. ولی در حضور یه زن از شدت ترس و وحشت چیزی با مرگ فاصله ندارن. البته شاید از زنی که باهاش ازدواج کردن نترسن، ولی به هر حال همواره یه زنی وجود داره که اونها رو دچار وحشت میکنه و اونها رو وادار میکنه که هوسهاش رو برآورده بسازه. البته مادر از این قاعده همیشه مستثناست. مردانی که ماریا از هنگام ورود به ژنو می شناخت به هر ترفندی متوسل می شدند تا متکی به نفس به نظر برسند. انگار بر زندگی خود و دنیا حکومت می کنند، ولی ماریا در نگاه آنها احساس وحشت از همسرانشان را می دید. علاوه بر آن ترس از ناتوانی احتمالی جنسی و نداشتن نشانه مردانگی، آن هم در برابر یک فاحشه معمولی که به او پول می‌دادند نیز در چشمانشان هویدا بود. اگر به فروشگاهی برای خریدن کفش می‌رفتند و پس از مدتی از آن کفش خوششان نمی‌آمد، بدون لحظه‌ای تردید با در دست داشتن کاغذ خرید به فروشگاه باز می‌گشتند و پولشان را پس می‌گرفتند. ولی اگر به یک فاحشه پولی پرداخت می‌کردند و به دلیل ناتوانی جنسی نمی‌توانستند با او همبستر بشوند، دیگر قدم به اون کلوب و یا میخانه نمی‌گذاشتند. زیرا تصور می‌کردند همه زنان حاضر در آن مکان از ناتوانی آنها باخبر شدند و این امر موجب شرمندگی آنها می‌شد. ماریا با خودش بی‌اندیشید: من باید شرمنده بشم که نمیتونم یه مرد رو ارضا کنم، نه اونا. در موارد خاص میکوشید مردان را به حال خود بگذارد. هنگامی که یکی از آنها مست به نظر میرسید، از رفتن نزد او خودداری میکرد و میکوشید به طریق دیگری آنها را ارضا کند. همیشه کاری نمیکرد که موجب شرمندگی مردان شود. معتقد بود کسانی که صبح تا شب پیوسته با کارمندان، مشتریان، ماموران تدارکات، اعمال دروغین، درویی‌ها، ترس‌ها و ظلمت‌ها در حال مبارزه هستند و در طول شب می‌خواهند خودشان باشند و استراحت کنند، باید آرامش داشته باشند، به ویژه اینکه به هر حال 350 فرانک هم می‌پردازند. ماریا، در طول شب چرا اغراق میکنی؟ در طول 45 دقیقه. اگه زمان در آوردن لباس، ناز و نوازش های دروغی و الکی، گفتگوهای بیهوده و دوباره پوشیدن لباس رو از این مدت کم کنیم، فقط 11 دقیقه باقی میمونه.
11 دقیقه. دنیا بر اساس پدیده‌ای می‌گردد که تنها 11 دقیقه طول می‌کشد و به خاطر همین 11 دقیقه در روزی که 24 ساعت دارد، با احتساب اینکه همه مردان روی زمین هر روز با همسرانشان سکس کنند، چیزی جز بیهودگی نیست. مردان ازدواج می‌کنند، به خانواده خود می‌بالند، گریه کودکان را تحمل می‌کنند. هنگامی که دیر به خانه می‌رسند، از توضیح دادن دلیل تأخیر عاجز هستند. ده‌ها و صدها زن رو می‌بینند که دلشان می‌خواهد با آنها در ساحل قدم بزنند. برای زنان ناشناخته لباس‌های فاخر و گران می‌خرند، حتی گرانتر از آنچه برای همسرانشان می‌خرند. به یک فاحشه پول می‌دهند تا کمبودهای احساسی آنها را جبران کند. به شرکت‌های سازنده لوازم آرایش، مؤسسات بدنسازی و رژیم غذایی مراجعه می‌کنند و برای افزودن به اقتدار خود برنامه می‌ریزند. ولی هنگامی که با مردان دیگر مواجه می‌شوند، هرگز درباره زنان حرف نمی‌زنند، بلکه درباره پول، کار و ورزش به گفتگو می‌پردازند. آنچه در طبیعت پیشرفت مناسبی نداشت، از بین بردن جنگل‌های آمازون، تخریب لایه اوزون، مرگ پانداها، کمبود توتون، غذاهای سرطانزا و آنگونه که روزنامه‌ها تبلیغ می‌کردند، وضعیت زندان‌ها و زندانیان نبود. دقیقاً همان چیزی بود که ماریا به آن اشتغال داشت. سکس. ولی ماریا برای نجات انسان‌ها نیامده بود، بلکه می‌خواست موجودی حساب جاری خود را افزایش دهد. 6 ماه دیگر در تنهایی زندگی کند، مرتباً برای مادرش پول بفرستد. هنگامی که مادر متوجه شد نرسیدن پول به دلیل اشکال در اداره پست سوئیس است، خوشحال شد و البته آنچه را که همیشه می‌خواهد و ندارد را بخرد. به آپارتمان مناسبی نقل مکان کرد که شوفاژ داشت، هرچند تابستان از راه می رسید. از پنجره اتاقش می توانست کلیسا، رستوران ژاپنی، یک فروشگاه و یک رستوران را که همیشه برای خوردن قهوه و خواندن روزنامه به آنجا می رفت ببیند. همونطور که به خودش قول داده بود، مسئله تحمل همان روال قدیمی بود. به کوپاکابانا برود، یک نوشیدنی بنوشد و برقصد. نظر شما در مورد برزیل چیه؟ بعد به هتل برود، پول سکس را از قبل بگیرد، کمی صحبت کند و بداند که دقیقاً کدام نقاط بدنش رو لمس کند، هم روی جسم و هم روح، اما عمدتاً روح، و همینطور در مورد مشکلات شخصی اون شخص توصیه هایی بکند. نیم ساعت با او دوستی کردن که از این نیم ساعت 11 دقیقه آن صرف باز کردن پاهای او و بستن پاهاش و همینطور آه و ناله کردن و تظاهر به ارضا شدن از روی لذت می شود. و بعدش خیلی ممنون، هفته بعد می بینمت، تو خیلی مردی، بقیه ماجرا رو هفته آینده برام تعریف کن. اوه چه انعام خوبی. هرچند لازم نبود، چون با تو بودن لذتی با ارزشتر از پول برام داره. از همه مهمتر عاشق نشدن بود. نصیحتی با ارزش به او داده بودند. نمیدانست که آیا در آن مدت عاشق شده است یا نه. در مدت 2 ماه کار پیشنهاد ازدواج هم به او داده شد که لااقل 3 پیشنهاد بسیار جدی بود. مدیر یک مؤسسه حسابداری، خلبان شرکت هواپیمایی که نخستین شب با او بیرون رفت و صاحب فروشگاه شکار و سلاح‌های سرد. هر 3 به او قول داده بودند که تو را از این زندگی نجات می‌دهم.
می‌خواستند برایش خانه بخرند، زندگی مشترک تشکیل دهند و آینده او را تأمین کنند و از او صاحب فرزند و شاید نوه بشوند. همه چیز تنها به خاطر همان 11 دقیقه؟ امکان نداشت. پس از کسب تجربه در کوپاکابانا می‌دانست دیگر تنها فردی نیست که احساس تنهایی می‌کند. انسان می‌تواند تشنگی را 1 هفته، گرسنگی را 2 هفته و بیخانمانی را سالها تحمل کند. ولی تنهایی حتی 1 لحظه هم برایش قابل تحمل نیست. تنهایی بدترین نوع شکنجه و بدترین نوع رنج هست. آن مردان و سایر کسانی که می‌خواستند با ماریا باشند، از چنین احساسی آزرده خاطر بودند و تصور می‌کردند هیچ کس در دنیا یا لااقل در آن سرزمین نگران آنها نیست. به منظور اجتناب از وسوسه‌های عشق، قلب و وقت خود را صرف رسیدگی به دفتر خاطرات روزانه می‌کرد. تنها با بدنش وارد کوپاکابانا می‌شد. دیگر قانع شده بود که از ژنو آغاز کرده و در روی دوبرنه به هدف رسیده است. هر بار که در کتابخانه کتابی را می گرفت، بیشتر متقاعد می شد که کسی اهمیت آن 11 دقیقه را به خوبی نمی داند و چیزی در این مورد نوشته نشده است. شاید سرنوشت ماریا این بود که بتواند کتابی در مورد این موضوع به رشته تحریر درآورد. این ماجرا حتی اگر کسی جرأت بر زبان راندن کلمه‌ای در مورد آن نداشته باشد، باید نوشته شود. باید به دشت‌ها و بیابان‌ها برود، به مکان‌های ناشناخته سفر کند، فیلم‌های سینمایی ببیند، به قبایل سرخپوستان نفوذ کند و حتی سری به آفریقا بزند. به عنوان کتاب نیز اهمیت زیادی باید داد. نام آن را 11 دقیقه خواهد گذاشت. خریداران را به 3 دسته تقسیم کرد. ترمیناتورها، نامی که به دلیل دوست داشتن همان فیلم معروف سینمایی بر آنها گذاشت. در حالی که بوی مشروب می‌دهند وارد می‌شوند، وانمود می‌کنند کسی را نمی‌بینند و در عین حال خیال می‌کنند همه به آنها نگاه می‌کنند. مدتی می‌رقصند و آنگاه مستقیم پیشنهاد رفتن به هتل را می‌دهند. پرتی وومن ها، این هم به خاطر فیلم سینمایی که می‌خواهند خوشپوش و مهربان باشند. انگار دنیا متکی به همین مهربان نیست و دیگر هیچ. همچون کسانی که در کوچه‌ای قدم می‌زنند و اتفاقی وارد میخانه یا کلوبی می‌شوند. نخست خوشحال و سپس نامطمئن به نظر می‌رسند. احساس گناه می‌کنند ولی از ترمیناتورها پرتوقع‌تر بودند. گروه سوم، پدرخوانده ها، این هم به خاطر یک فیلم سینمایی دیگر. پدرخوانده ها که به بدن یک زن همچون کالایی بازرگانی می نگرند، نقش اصلی را دارند. می رقصند، حرف می زنند، انعام نمی دهند. می دانند چه می خرند و به اندازه ارزش هر کالا پول می دهند. هرگز اجازه نمی دهند زنی راهنمای آنها باشد. به خوبی معنای واژه ماجرا را می دانند. از دفتر خاطرات ماریا، روزی که به دلیل عادت ماهانه نمی توانست کار کند. اگه مجبور بشم زندگی امروز خودم رو برای دیگران تعریف کنم، به نوعی اون رو شرح میدم که منو زنی مستقل، شجاع و خوشبخت قلمداد کنم. ولی هرگز نمیتونم واژه‌ای رو که بسیار مهمتر از ماجرای 11 دقیقه است و نام بردن از اون رو برای خودم ممنوع کردم به کار ببرم. این واژه چیزی نیست به غیر از عشق. در طول زندگی عشق رو همچون بردگی اجاره دادم. احساس دروغیه.
آزادی تنها زمانی وجود داره که عشق توی صحنه باشه. کسی که خودش رو کاملا تسلیم میکنه و آزادی داره تا بی نهایت عشق میورزه و کسی که تا بی نهایت عشق میورزه احساس آزادی میکنه. به همین دلیل با اینکه برای زندگی کردن، کار کردن و کشف کردن از همه چی استفاده میکنم، ولی در این حال هیچ چیز برام معنی نداره. امیدوارم این زمان به سرعت بگذره تا بتونم دوباره به جستجوی خودم و خویشتن خودم بپردازم. البته زیر نظر مردی که منو درک کنه و منو ناراحت و آزرده خاطر نکنه. چه مزخرفاتی. هیچ کس نمیتونه در عشق دیگری رو نابود کنه. هر کسی مسئول احساس خودشه و هیچ کس در نحوه تاثیرگذاری احساس دیگران مقصر نیست. زمانی که مردان عاشق خودم رو از دست دادم، احساس کردم که زخمی شدم. ولی الان و امروز معتقدم که هیچ کس کسی رو از دست نمیده. چون در واقع هیچ کس کسی دیگه‌ای رو در اختیار نداره. این تجربه واقعی آزادیه. دارا بودن مهمترین احساس دنیاست، بدون در اختیار داشتن اون. سه ماه دیگر گذشت. پاییز فرا رسید و تاریخ تعیین شده روی تقویم در معرض دید قرار گرفت. 90 روز به بازگشت باقی مانده است. ماریا اندیشید همه چیز چنان با سرعت و در عین حال همراه با آرامش گذشته است که هرگز نمیتوانست پیش بینی کند. زمان در دو بعد متفاوت پیش میرفت که ارتباط مستقیم با وضعیت روحی او داشت. در هر حال زمان ماجراجویی ماریا در حال پایان یافتن بود. واضح است که میتوان باز هم ادامه بدهد، ولی نمیتوانست لبخند اندوهگین زن نامرئی را فراموش کند. همان زنی که در گردش در ساحل او را همراهی کرده و حرفهایی زده بود که به سادگی قابل فراموش کردن نبود. برای ادامه دادن وسوسه شده بود و برای چالش‌های موجود آمادگی لازم را داشت. ولی در طول ماه‌هایی که تنها زندگی می‌کرد، یاد گرفته بود که لحظه‌ای برای کنار گذاشتن همه چیز وجود دارد که باید همواره در انتظار آن به سر برد. 90 روز دیگر به برزیل باز می‌گردد. مزرعه کوچکی می‌خرد. در واقع بسیار بیشتر از آن چه انتظار داشت پول به دست آورده بود. چندین گاو برزیلی نه سوئیسی سفارش می‌دهد. پدر و مادرش را دعوت می‌کند تا با هم زندگی کنند و 2 نفر را به استخدام در می‌آورد تا به امور املاک رسیدگی کنند. با اینکه فکر می‌کرد عشق تجربه واقعی آزادی است و هیچ کس نمی‌تواند کسی را در اختیار داشته باشد، ولی هنوز به انتقام گرفتن می‌اندیشید. به بازگشت موفقیت آمیز به برزیل. می‌خواست پس از آماده کردن وسایل زندگی به بانک برود و پسری را که می‌شناخت مورد سؤال قرار دهد. سلام، منو نمی‌شناسی؟ پسرک با پرسش‌ها و تلاش‌های بسیار می‌خواهد او را به خاطر بیاورد، ولی موفق نمی‌شود و پاسخ می‌دهد: نه، من 1 سال تو اروپا بودم. نمی‌شناسم. دوران مدرسه رو به یاد داری؟ اوه بله، فکر کنم به یاد میارم. در همان لحظه انتقام گرفتن به پایان خواهد رسید و ماریا کاری نخواهد داشت جز اینکه به بهترین و مهمترین موضوع زندگی خود بپردازد و به دنبال عشق واقعی برود.
ناگهان تصمیم گرفت نوشتن کتاب با عنوان 11 دقیقه را فراموش کند و به فکر رسیدگی به امور املاک و طرح‌های آینده باشد، وگرنه سفرش به تعویق خواهد افتاد. یک فاجعه مرگبار. عصر آن روز به منظور ملاقات با بهترین و تنها ترین دوستش، مسئول کتابخانه، از آپارتمان خارج شد. از او کتابی در مورد اصول نگهداری و مدیریت مزرعه خواست. کتابدار گفت: راستی چند ماه پیش که به دنبال گرفتن کتابای مربوط به ارتباط جنسی اومدی، خیلی نگران سرنوشت تو شدم. دخترای زیبای زیادی هنگامی که به خارج از کشور خود میرن دچار توهم میشن و تصور میکنن که میتونن با آسانی پول به دست بیارن. اونا فراموش میکنن که روزی پیر میشن و دیگه فرصتی برای رفتن به دنبال عشق واقعی و یافتن مرد زندگی خودشون نخواهند داشت. منظورت همون فاحشه‌گریه؟ اوه، واژه‌ای زشت و قبیح. همونطور که قبلا هم توضیح دادم بهت، من توی شرکت صادرات و واردات گوشت کار میکنم. با این حال اگه به دنبال فاحشه‌گری میرفتم، فکر میکنین در صورتی که تو یه زمان معینی از این کار دست میکشیدم، باز هم نتیجه مورد نظر واقعا وخیم بود؟ البته با توجه به اینکه جوانی همواره همراه با اشتباه و خطاست. من فکر میکنم استدلال همه معتادان به مواد مخدر نیست همینطوریه. تعیین زمان توقف خوبه، ولی فکر نمی کنم کسی بتونه متوقف بشه. تو احتمالاً خیلی زیبا بودی. توی کشوری متولد شدی که همه شهرونداش خیلی محترم و متشخص هستن. به نظر من همین امر برای خوشبختی کافی به نظر میرسه. راستش من افتخار میکنم که مشکلاتی توی زندگی داشتم و بر اونها غلبه کردم. آیا لازم بود به ماجرا ادامه بدهد؟ خب میخواست چیزهایی در مورد زندگی بداند. زن مسئول کتابخانه گفت: دوران کودکی من با شادی سپری شد. در بهترین مدرسه برنا درس خوندم. برای کار کردن به ژنو اومدم و با مردی که عاشقش بودم ازدواج کردم. به خاطر او هر کاری که میتونستم انجام دادم. اونم به خاطر من همه کار میکرد. دوران جوانی گذشت و زمان بازنشستگی فرا رسیده. شوهرم با دستیابی به آزادی به اموری پرداخته که به اونها علاقه داره. در آن هنگام اشک در چشمانش حلقه زد و نگاهش اندوهبار شد، زیرا تازه داشت به خودش می اندیشید. راستش هرگز با هم جر و بحث و دعوا نکردیم. هیجانات زیادی نداشتیم. اون هیچ وقت به من خیانت نکرد و در حضور دیگران احترام همسرش رو حفظ می کرد. راستشو بخوای در واقع یه زندگی معمولی رو پشت سر گذروندیم. مدتی بعد به دلیل نداشتن کار احساس پوچی بهش دست داد. دچار سرطان شد و درگذشت. زن واقعیت را می گفت، ولی تأثیر گفته‌هایش بر دخترک مثبت نبود. در پایان افزود: به هر حال به نظر من زندگی ما به گونه‌ای گذشت که احتمالاً شوهرم قبل از ابتلا به سرطان مرده بود. ماریا از کتابخانه بیرون رفت.
تصمیم گرفته بود در مورد رسیدگی به امور مزرعه تحقیق کند. آن روز عصر کاری برای انجام دادن نداشت. به بخش مرتفع شهر رفت و در آنجا به قدم زدن پرداخت. تابلوی زرد رنگی را دید که نقش خورشید بر آن به چشم می‌خورد و روی آن نوشته شده بود راه سانتیاگو. منظور چه بود؟ میخانه‌ای در انتهای کوچه وجود داشت. ماریا چون یاد گرفته بود آنچه را نمی‌داند بپرسد، برای کسب اطلاعات وارد آن میخانه شد. دختر مسئول پذیرش پاسخ داد: نمیدونم. میخانه زیبا ولی بسیار گران بود. 1 فنجان قهوه 3 برابر ارزش واقعی قیمت داشت. ماریا با توجه به پولی که در جیب داشت 1 فنجان قهوه سفارش داد. کتاب را باز کرد و به مطالعه پرداخت. نمیتوانست افکارش را متمرکز کند. شاید هم نوشته‌ها بسیار خسته کننده بودند. اندیشید که شاید حرف زدن با مشتریان در این مورد مؤثرتر و جالبتر باشد. آنها چون مدیر بودند روش‌های تازه را به او می‌آموختند. پول قهوه را پرداخت و برخاست. از دخترک سپاسگزاری کرد و انعام مناسبی به او داد. نوعی خرافات را پذیرفته بود که اگر زیادتر بپردازد زیادتر دریافت می‌کند. به طرف در رفت و می‌خواست خارج شود، ولی جمله‌ای را شنید که ناخودآگاه نقشه‌هایش را تغییر داد و سرنوشت او را عوض کرد. آینده، مزرعه، طرح‌های منتهی به خوشبختی، روح زنانه، اعمال مردانه و حتی جای او را در دنیا. 1 لحظه صبر کن. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.